به نام خدا، با عرض سلام خدمت همه شما عزیزان. فرامرزی هستم. یونیت 4 پارت A از کتاب امریکن انگلیش فایل سطح 3 رو با هم دیگه شروع می‌کنیم. در قسمت 4A در زمینه گرامر ما can, could و be able to رو کار خواهیم کرد. can و could رو قبلا کار کردیم. be able to هم در این درس به اونها اضافه میشه. در vocab ed و ing adjectives صفت هایی هستن که به ed و ing ختم میشن رو مروری خواهیم داشت و در بحث pronunciation sentence stress که استرس در جمله هست. در قسمت حبابی can you speak French؟ آیا میتونی به فرانسوی صحبت کنی یا زبان فرانسوی رو صحبت کنی؟ No, I've never been able to learn a foreign language. نه، من هیچ وقت نتونستم که یک زبان خارجی رو یاد بگیرم. و عنوان درس هم که failure and success هست. failure به معنی شکست هست، باخت هست و success هم که موفقیت هست. تلفظ failure success. خب میریم part 1. Grammar can, could, be able to. A. If at first you don't succeed, try again is a well-known saying. What does it mean? خب حتما همه شما هم این گفته مشهور رو شنیدین. میگن که اگر بار اول موفق نشدی دوباره تلاش کن. Succeed, you don't succeed. اگر موفق نشدی try again as a well-known هم که میدونید مشهوره. saying هم گفته هست. یک گفته مشهور رو میگیم a well-known saying. خب این معناش چی هست؟ معناش این هست که don't give up easily and keep trying. don't give up که یک فعل عبارتی هست. give up یعنی از دست برداشتن از کاری، تسلیم شدن و ما میگیم که don't give up and keep trying یعنی به تلاشت ادامه بده. B. More recently, other people have invented different ways of continuing the saying. Which one do you like best? اخیراً مردم به این گفته بالا ادامه دادن و تغییرش دادن و چیزهای دیگه هم بهش اضافه کردن. شما کدومی که از اینها رو بیشتر میپسندید یا دوست دارید؟ If at first you don't succeed، اگر بار اول موفق نشدی، خب ادامش give up، تسلیم شو. blame your parents و blame somebody means تقصیر رو گردن اون فرد انداختن. بیای تقصیر رو گردن والدینتون بندازید. destroy all the evidence that you tried. destroy یعنی نابود کردن. the evidence یعنی شواهد. تمام شواهد رو بیایید نابود بکنید. چه شواهدی؟ that you tried. شواهدی که شما اومدی تلاش کردی همه رو بیایید از بین ببرید. و do it the way your mother told you to. شکلی که مادرتون گفت بیایید این رو انجام بدید. و skydiving is not for you. skydiving که میدونید پرش از ارتفاع هست، پرش از مثل هواپیما و که با یه سری وسایل خاص هست. skydiving is not for you. اگر اولین بار موفق نشدید پس شما به درد این کار نمیخورید. خب کدومی که از اینها رو شما میپسندید و نظرتون کدوم هست؟ این بستگی به خودتون داره. میریم ادامه درس. C. Look at the definition of be able to. What other verb is it similar to? definition گفتیم تعریف هست. تعریف be able to رو میخوایم اینجا یاد بگیریم. be able to رو در ارتباط با can یاد بگیرید. توانستن و یا معانی دیگه که الان در این باکس با هم میبینیم. be able to و be able to do something means to have the ability, opportunity, time, etc. to do something. be able to do something یا حالا هر کاری دیگه میتونه باشه به این معنا هست، یعنی توانایی، فرصت و زمان یا موقعیت انجام کاری رو داشتن. مثال میاره. مثال رو هم در دیکشنری میدید به حالت ایتالیک میارم. Will you be able to come to the meeting next week? برای جلسه هفته بعد میتونید بیایید شما. حالا opportunity شو دارید، ability شو دارید، time شو دارید، همه اینا میتونه باشه. در تعریف can هم اینها رو صحبت کردیم. ولی برای اطلاعات بیشتر در بحث گرامر که صفحه 138 هست اون رو حتما توضیح خواهیم داد که be able to چی هست.
اما part D read about 3 people who have tried but failed to learn something and complete the text with A to G. خب 3 نفر رو میبینید در تصاویر این صفحه و صفحه بعد اومدن کاری رو تلاش کردن. have tried تلاش کرده اند present perfect و تو پرانتز میره but failed اما موفق نبودند که اون کار رو یاد بگیرن. قسمت های خالی این متون رو با A to G پر میکنیم. این عبارت ها رو میخونیم. I was able to, not being able to, I just wasn't able to, I will never be able to, I would suddenly be able to, I've always wanted to be able to و I would never be able to. خب میریم متن اول رو میخونیم. عنوان این متن ها هم در قسمت بالا آمده. I've never been able to. من هیچ وقت نتونستم این کار رو انجام بدم یا یاد بگیرم. ادامه این جمله میتونه باشه. I've never been able to ساختار present perfect هست و able to رو هم آوردیم. never هم که به معنای هرگز هست. تصویر اول خانومی رو نشون میده در قسمت بالا که scuba dive هم عنوانش هست. scuba dive به معنای شنا هست با وسایل مجهز غواصی. سکوبا خودش مخفف self-contained underwater breathing apparatus هست، یعنی S برای self و C برای contained، U برای underwater که زیر آب هست، breathing تنفس و apparatus هم که وسیله هست، یک وسیله که سیستم تنفسی هست که برای شخص هست و زیر آب استفاده میشه. دایو هم که غواصی کردن یعنی زیر آب رفتن، شیرجه رفتن، دایو هست. خب متن رو با هم میخونیم. I really wanted to learn. من واقعا میخواستم که یاد بگیرم. Maybe it was because of that scene in one of the very first James Bond movies where a beautiful actress comes out of the ocean looking fabulous with oxygen tanks on her back. I could see myself looking just like her. خب من واقعا میخواستم یاد بگیرم. شاید این به خاطر اون صحنه از یکی از اولین فیلم های جیمز باند باشه. It was because of that scene. به خاطر یکی از اون صحنه ها. In one of the very first. که اون فیلم های خیلی خیلی اولیه جیمز باند بوده. Where a beautiful actress، اینا از ضمایر موصولی هستن که در اون یک خانم هنرپیشه زیبا از اقیانوس بیرون میاد، یعنی از آب دریای اقیانوس بیرون میاد که looking fabulous و خیلی هم زیبا به نظر میرسید. with oxygen tank، همینطور که در تصویر بالا میبینید تانک یا کپسول اکسیژن رو روی پشتش بوده. اکسیژن تلفظش هست و تانک. و I could see myself looking just like her. من خودم رو دیگه میتونستم ببینم که میتونم مثل اون باشم، یعنی خودم رو در قالب اون خانم دیدم و دوست داشتم که این کار رو یاد بگیرم. So 2 years ago I booked a vacation that included a week-long intensive course. بنابراین بعد از یک کاما داریم. 2 years ago 2 سال پیش I booked گفتیم به عنوان فعل به معنای رزرو کردن هست. I booked a vacation تعطیلات هست. That دوباره مثل بالا که included که شامل میشد a week long intensive course، یه دوره بوده که اینها همه صفتش هست. a week long یعنی یک دوره یک هفته‌ای intensive فشرده. On the first day of the course, I was incredibly excited. On the first day of the course, در روز اول دوره من به طور باور نکردنی هیجان زده بودم. First، بعد از first یک کاما داریم. We had 2 hours of theory and then we went into the ocean to put it into practice. First، در ابتدا، اول یا پروسه رو داریم میگیم. First رو میگیم، یک کاما میذاریم و ادامه میدیم. خب we had 2 hours of theory. 2 ساعت تئوری داشتیم، یعنی درسای به صورت شفاهی بوده و then we went into the ocean و بعد از اون ما رفتیم به اقیانوس یا حالا اون دریایی که بوده to put it into practice که بریم اینو عملی هم اجرا کنیم. to put it into practice به این شکل یه سر یاد بگیرید. But as soon as I went under the water
I discovered that I suffered from claustrophobia. As soon as I went under the water. به محض اینکه من رفتم زیر آب، I discovered کشف کردم، متوجه شدم که that I suffered من رنج می بردم و یا مشکل کلاستروفوبیا داشتم. کلاستروفوبیا رو در کتاب قبلی گفتیم، یعنی ترس از فضای بسته. فوبیاهای دیگه ای رو هم در کتاب 2 کار کردیم که اکروفوبیا بوده، ترس از ارتفاع. اگروفوبیا، اگر با جی که ترس از فضای باز بود. گلاسوفوبیا ترس از سخنرانی یا هراس اجتماعی بوده و اراکنوفوبیا که با CH هست، اراکنوفوبیا ترس از عنکبوت بوده. اینها رو در کتاب قبلی کار کردیم. خب پس من مشکل کلاستروفوبیا داشتم. فوبیا پسوند ترس هست، ترس از فضای بسته داشتم. و نمبر 1 که جای خالی هست باید پر بکنیم که معادلش C هست. I just wasn't able to do it. من در واقع نتونستم این کار رو بکنم. wasn't able نتونستم. to do it نتونستم این کار رو انجام بدم، یعنی scuba dive بکنم، زیر آب برم. After about half an hour I gave up. بعد از تقریبا نیم ساعت من تسلیم شدم، رها کردم. I gave up گذشته give up. Every evening for the rest of my vacation, I had to listen to my scuba diving classmates talking about all the wonderful things they had seen that day on their diving excursions. Every evening, هر روز عصر for the rest of my vacation برای بقیه تعطیلاتم the rest of یعنی بقیه vacation I had to مجبور بودم listen to my scuba diving classmates همکلاسام که همکلاسای قواسی خودم باید بهشون گوش میکردم که talking about all the wonderful things که در مورد همه اون چیزهای جالبی که در اون روز کلاسشون و یا تفریح یا گردش قواسیشون دیده بودن صحبت میکردن باید گوش میکردم. Number 2, not being able to join in the conversation was very frustrating. Not being able همون حالت be able هست اما حالت جرندش هست. Not being able to join in the conversation یعنی از اینکه نمیتونستم به مکالمات اونها ملحق بشم یا به جمع اونها ملحق بشم was very frustrating. خیلی اعصابم رو خراب میکرد یا روحیم رو به هم میریخت. frustrating بوده. I still love swimming and snorkeling, but I think that I have to accept that. Number 3, D هست. I will never be able to scuba dive. من هنوز شنا کردن رو دوست دارم یا عاشقش هستم. I still love swimming. بعد از love swimming ing and snorkeling. Snorkeling هم استفاده از سنورکل هست که ماسک هایی هست که به همراه یک لوله تنفسی میاد روی سطح آب. حتما دیدید اون دستگاه سنورکل هست و این کار هم سنورکلینگ هست. من هنوز عاشق شنا و سنورکلینگ هستم اما فکر میکنم که I have to accept من باید بپذیرم. accept تلفظش هست بپذیرم که I will never be able to من هرگز قادر به scuba dive نخواهم بود. scuba dive هم که فعل هست اینجا، قادر به قواسی یا scuba dive نخواهم بود. B the US که از ایالات متحده است. خب میریم متن بعدی. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. در متن دوم learn to exercise هست. خب البته exercise اینجا هم اشتباه تایپ شده بعد از تغییری که روی تصویر ایجاد شده. اکسرسایز رو هم اینجا میتونید درست بکنید. بعد از C یک I بذارید و عنوانش هم چیز دیگه بوده تغییر دادن و ممکنه که بعضی از دوستان کتاباشون با این متن همخوانی نداشته باشه. جواب کلی به این صورت هست که 4, 5, 6, 7 هست اما چون قسمتی از متن رو حذف کردن نمبر 6 در اینجا وجود نداره. جواب کلی به این شکل هست که نمبر 1 C هست، نمبر 2 B، نمبر 3 D، نمبر 4 F،
number 5A, number 6E و number 7G. اگر کتاباتون کتاب اصلی هست این پاسخ اصلی هست، اما ما با همین چیزی که در اینجا داریم کار میکنیم. خب When I was working in Ecuador there were free classes so I joined. من وقتی که در اکوادور کار میکردم که میدونید یکی از کشورها هست، 3 تا کلاس رایگان اونجا بود، بنابراین من جوین کردم، یعنی ملحق شدم به اون کلاس ها یا ثبت نام کردم. After about 10 hours of classes. خب number 4 پاسخ A هست. I was able to do the basic steps but I was exercising like a robot. بعد از تقریبا 10 ساعت از کلاس ها I was able to do the basic steps. من تونستم که basic steps رو، اون مراحل ابتدایی رو انجام بدم. But I was exercising like a robot. اما من مثل یک ربات کار میکردم و یا حالا متن اصلیش dance داشتم. I didn't give up, but soon everyone in the class was exercising. خب این exercise منظور همون dance هست. And I was just slowly moving from side to side and counting out loud 1, 2, 3, 4. I didn't give up. من تسلیم نشدم، اما به زودی همه در کلاس داشتن دنس میکردن و من فقط داشتم آروم از یک طرف به یک طرف دیگه حرکت میکردم و شماره ها رو با صدای بلند میگفتم 1 2 3 4. It was a little embarrassing. کمی خجالت آور بود. Embarrassing خجالت آور ing داره، همونطور که در عنوان درس گفتیم اون کار embarrassing بود و من میتونم بگم I was a little embarrassed. من خجالت زده شده بودم. خب ادامه میدیم. I was sure that one day number 5 پاسخش E هست در این متن. I would suddenly be able to do it but that never happened. مطمئن بودم که یه روز من ناگهان قادر به انجام این کار خواهم شد، اما اون موضوع هیچ وقت اتفاق نیفتاد. I can still remember the first 2 steps and I still try to exercise. حالا این exercise هم کلا اشتباه هست، باید یه ایده داشته باشه پشتش، اما خب میتونه دنس رو بذارید. When I hear a music as long as nobody is watching. خب هنوز به یادم میاد اون شماره های the first 2 steps، اون 2 تا قدم اول رو یادم میاد و هنوز میتونم اون حالت دنس رو انجام بدم وقتی که صدای موسیقی رو میشنوم، تا زمانی که هیچ کس منو نگاه نمیکنه یا تماشام نمیکنه. شان از کانادا بوده که این متن رو فرستاده. خب بریم متن بعدی. Speak Japanese. I love manga, Japanese comics, and I tried to learn Japanese but I found it incredibly difficult and I gave up after 2 years. من از مانگا خوشم میاد. Japanese comics که اون کتاب‌های تصویری هستن که ژاپنیا دارن. این کتاب‌های طراحی هست، سیاه‌وسفید، علمی تخیلی، حالا یا حالت‌های کارتونی داره و تصاویر توی این داستان‌ها معمولاً از راست به چپ قرار میگیره مثل همون متنشون و کاراکترها معمولاً چشمای خیلی درشتی دارن در اون تصاویر. حتما خودتون هم دیدید مثل کارتون‌هایی که میسازن. و I tried to learn Japanese. من سعی کردم که ژاپنی یاد بگیرم but I found it incredibly difficult. Incredible. دیدم که به شکل باور نکردنی خیلی سخته و gave up after 2 years. بعد از 2 سال هم رهاش کردم. I think Asian languages which have symbols instead of words are extremely hard to learn for people who are more used to Roman letters. فکر میکنم که زبانهای آسیایی که در اونها به جای واژگان از سیمبل استفاده میشه، یعنی علائم استفاده میشه، مثل اون علائم تصویری که در حدود چینی هست، are extremely hard to learn. خیلی سخت، بی نهایت سخت هست یادگیریشون for people، برای کسانی که who are more، اینجا who حالت ضمیر موصولی داره، مردمی که are more used to Roman letters، که بیشتر عادت به حروف رومن دارن، یعنی همون حروف لاتین یا همین حروف انگلیسی که ما داریم می‌بینیم یا زبان‌های مثل آلمانی، سوئدی و انگلیسی و غیره که این حروف رو دارن رومن لترز هستن. خب اینجا یه مورد دیگه هم هست who are more used to
They are used to. I am used to. یعنی عادت دارم، عادت دارند. To چه چیزی؟ Roman letters. I'm used to this situation. و من به این موقعیت عادت دارم به این شکل. Also, my teacher, a Japanese woman, didn't speak Spanish very well, which didn't help. این آقایی که هست آرژانتینیه و زبونش هم که میدونید اسپانیایی هست. و میگه also my teacher, a Japanese woman, همچنین معلم من که یه خانم ژاپنی بود، معلم زبان ژاپنیش، didn't speak Spanish very well. اسپانیایی رو خیلی خوب صحبت نمیکرد. which didn't help. که این هم کمکی نمیکرد، فایده ای نداشت. She was a very charming woman, but she was a little disappointed with us. And you could see that she thought that number 7G هست we would never be able to learn. اون آدم خیلی خوبی بود. She was a very charming woman. یا زن یا خانم خیلی خوبی بود. Very nice woman. But she was a little disappointed with us. کمی disappointed شده بود از ما، مایوس شده بود، ناامید شده بود از ما. به این شکل در انگلیسی میگیم I was disappointed with you. من از شما ناامید شده بودم. Or I am disappointed with you. Disappointed من میتونم disappointed بشم و موقعیت میتونه disappointing بشه که اینو توضیح خواهیم داد. و you could see that she thought و میتونستی متوجه بشی یا میشد متوجه شد که چون این you impersonal هست that she thought that we would never be able to learn که ما هیچ وقت قادر به یادگیری نخواهیم بود. would never be able to learn. However, one day she invited us to dinner and gave us some delicious traditional Japanese food, and since then I often go to Japanese restaurants. However, اگرچه بعدش یه کاما میبینید one day she invited us یه روزی اون ما رو دعوت کرد to dinner برای شام and gave us some delicious به ما مقداری غذای خوشمزه traditional Japanese food داد، غذای ژاپنی سنتی and since then و از اون زمان since then کاربردی هست براتون میتونید رو یادداشت کنید and since then یعنی درست از اون زمان، از آن زمان به بعد I often go to Japanese restaurants من اغلب به رستوران های ژاپنی میرم. So I learned to love the food if not to speak the language. بنابراین من یاد گرفتم که عاشق غذا یعنی اون غذای ژاپنی بشم اگرچه اون زبونه رو یاد نگرفتم که بتونم صحبت بکنم. خب جواکین از آرژانتینا که از آرژانتین میشه. خب متن‌ها رو با هم کار کردیم به این شکل پاسخهاش بود 1C 2B 3D و 4A 5E و 7G که اگر با این کتاب کار میکنید و یا همین متن رو دارید همین پاسخ بوده. اگر کتاب اصلی بود که یه دور دیگه هم میگم خدمتتون 1C 2B 3D 4F 5A 6E 7G برای اونهایی که کتاب اوریجینال رو دارن. خب این قسمت انجام شد، میریم قسمت بعد. خب قسمت ای رو با هم ادامه بدیم. Read the article again. Why did they have problems? چرا اونا مشکل داشتن؟ و have they completely given up trying؟ آیا کاملا دست برداشتن از تلاش کردنشون؟ و have you ever tried to learn something and given up? Why؟ آیا تا حالا تلاش کردی چیزی رو یاد بگیری و بعدش هم دست برداشتید از این تلاش؟ چرا اینطور بوده؟ خب برای سوال اول why did they have problems مشکلاتشون چی بوده؟ چرا مشکل داشتن؟ B که the first one بوده suffered from claustrophobia. Sean dances like a robot and Jacqueline found Japanese too difficult. و آیا اینکه given up کردن completely. B and Jacqueline have given up. اینا تسلیم شدن. Sean still tries to dance salsa if nobody is watching. Sean سعی میکنه که سالسا برقصه اگر کسی نگاش نکنه. خب بقیه سوالات هم که خودتون میدونید مربوط به شما هست، میتونید بگید چه کاری رو شروع کردید یاد گرفتن و اینکه give up کردید و چرا. Part F, look at phrases A to G again. What tense or form is be able to in each one? به فریز هایی که در قسمت A to G اومده نگاه بکنید و ببینید که چه وجه زمانی یا فرمی از be able to در هر کدوم از اونها آمده. What tenses or forms does can have. A و C رو
ملاحظه می‌فرمایید are in the simple past گذشته ساده هستن. be is a gerund being able to در متن هم توضیح دادیم که gerund هست، اسم مصدر هست. و d is a future tense will رو می‌بینید آینده رو نشون میده. و e and g are conditional sentences جمله های شرطی هستن. و F هم که present perfect هست I've always wanted. و سوال دوم هم این بوده که what tenses or forms does can have چه حالت ها یا فرم های فعل can میتونه داشته باشه یا داره. can is used in the present or in the past که pastش هم could هست. خب در قسمت G grammar bank هست، میریم به قسمت grammar bank مراجعه میکنیم و learn more about can, could, be able to and practice them. این کار رو اون قسمت انجام میدیم، تمرین ها رو هم انجام بدید. و قسمت H هم که communication هست و میتونید مراجعه بکنید پیج 105 و 109 که کار خاصی نداره، یه سری مقایسه ای هست میتونید خودتون انجام بدید. بنابراین بعد از قسمت گرامر به این صفحه برنمیگردیم و میریم صفحه بعد. For a can, could, be able to, ability and possibility. Can or could. I can speak 3 languages fluently. من میتونم 3 زبان رو به صورت شیوا و روون صحبت بکنم. Jenny can't come tonight. She is sick. جنی امشب نمیتونه بیاد. اون مریضه. My cousin could play the violin when she was 3. دخترعمو یا دختر خاله من وقتی که 3 سالش بود میتونست ویولون بزنه، ویولون بنوازه. حالا اینجا could play میتونست. They couldn't wait because they were in a hurry. نمیتونستن صبر بکنن به خاطر اینکه عجله داشتند. Could you open the door for me please? میشه در رو برام باز بکنی لطفاً؟ Can is a modal verb. It only has a present form, which can be used with future meaning, and a past or conditional form, could. can یک فعل وجهی هست و یک فرم زمان حال داره which can be used with future meaning که میتونه به معنای آینده هم مورد استفاده قرار بگیره و a past or conditional form یه زمان گذشته هم داره یا حالت شرطیش که could هست. در قسمت های شرطی رو خوندیم، گذشتهش هم که میدونید could توانستن هست. For all other tenses and forms we use be able to plus base form. برای حالتهای دیگه، وجههای دیگه برای استفاده از حالت توانایی ما be able to رو استفاده میکنیم به علاوه base form یعنی شکل اصلی فعل. معانی قسمت ها رو هم که با هم کار کردیم، گفتیم که can حالت ability, possibility و permission رو نشون میده و اینجا داریم در مورد ability و possibility صحبت میکنیم. قسمت دوم be able to plus base form هست. Number 1 Luke has been able to swim since he was 3. لوک از 3 سالگیش شنا میکنه یا قادر به شنا کردن بوده از زمانی که 3 سالش بوده. I'd like to be able to ski. دلم میخواد که بتونم اسکی کنم. I love being able to stay in bed late on Sunday morning. عاشق این هستم که بتونم در صبح‌های یک شنبه تا دیر وقت توی رخت خواب بمونم. You'll be able to practice your English in the US. شما قادر خواهید بود که انگلیسیتون رو در ایالات متحده تمرین کنید. Number 2 Fortunately, I am able to accept your invitation. خوشبختانه میتونم دعوت شما رو بپذیرم. My colleagues weren't able to come to yesterday's meeting. همکارای من نتونستن به جلسه دیروز برسن. Number 1, we use be able to plus base form for ability and possibility, especially where there is no form of can. For example, future, present, perfect, infinitive, and gerund, etc. کلا در قسمت 1 میخوایم بگیم که وقتی که حالت سوم برای can نداریم باید از be able to استفاده بکنیم. میدونید یه فعلی مثل work میشه work, worked, worked. حالت سومی براش وجود داره. اما برای can دیگه نمیتونید بگید can, could و حالت سوم. بنابراین از be able to استفاده میکنیم. حالتهای مختلفش هست، حالا برای future، برای present، present perfect. در مثالهای بالا دیدیم has been able to، present perfect. to be able to حالت infinitivش هست. being able to حالت ing داره. gerund هست و will داریم در جمله آخری که you'll be able to حالت future رو نشون میده.
و number two, we sometimes use be able to in the present and past instead of can or could, usually if we want to be more formal. یه زمانهایی هم میخوایم خیلی رسمی صحبت بکنیم یا متن رسمی داشته باشیم، اونجا به جای can or could در زمان حال و زمان گذشته دقت داشته باشید و از حالت able to استفاده میکنیم. مثل قسمت بالا fortunately I am able to، قادر هستم، میتوانم، و جمله دوم که میگه weren't able to، نتوانستند هست. خب یه نکته دیگه هم بگم خدمتون، برای could و be able to در گذشته یه وقتایی جمله مثبت داریم که گذشته هست و موقعیت خاصی رو داره اشاره میکنه. در اون موقعیت های خاص باید از be able to استفاده بکنیم و نمیتونیم could بیاریم. معمولا was able به معنای تونست هست، یعنی تونست اون کار رو انجام بده، اما could میتونه معنای میتونست رو بده. مثلا وقتی میگید he was able to pass the test، یعنی اون تونست که امتحان رو پاس بکنه. ولی could میتونه معنای he could pass the test، اون میتونست امتحان رو پاس بکنه باشه. بنابراین was able به معنای managed هست، managed، اون تونست و این کار رو انجام داد هست. خب برمیگردیم به درس اصلیمون. Part 2, pronunciation, sentence stress. 2.36 Listen and repeat the sentences, copy the rhythm. به فایل صوتی 2.36 گوش کنید، به این متن هم نگاه بکنید، ببینید که بحث be able to رو چطوری میگیم. در این باکس 4 جمله داریم. به فایل صوتی حتما گوش کنید و ببینید به صورت همزمان به چه شکل این کلمات تلفظ میشن، استرس روی چه کلماتی هست. able حتما استرس میگیره و فعل بعدیش استرس میگیره و یا کمکی هایی که در قبلش داشتیم استرس خواهند داشت، اما کلمات رپ پروپوزیشن ها و غیره استرس کمتری میگیرن چون اینفورمیشنشون کمتر هست. مثال I'd love to be able to ski. حالت love، able و ski نمونهش رو میگیم. به فایل صوتی گوش میکنید و تمرین کنید با صدای بلند بگید. 2.36 1. I'd love to be able to ski. 2. We won't be able to come. 3. I've never been able to dance. 4. She hates not being able to drive. Part B 237 Listen again, make new sentences with the verbs or verb phrases you hear. خب با این تمرین هم آشنا هستید. گوش میکنید و ببینید به چه شکلی هست. نمونهش رو اینجا گذاشته. جمله اول رو میگه I'd love to be able to ski. من عاشق اینم که سکی کنم و بعد یه عنوان جدید میگه و میگه ride a horse. شما باید بتونید بگید I'd love to be able to ride a horse. عاشق اینم که بتونم اسب سواری کنم. و یا we won't be able to come. نمیتونیم بیایم که آینده، فرم آینده رو گفتیم با able میگیم. و میگه park که شما باید بگید we won't be able to park. ما نخواهیم تونست که پارک بکنیم و یا نمیتونیم پارک بکنیم در آینده. به این شکل میگید. خب به فایل صوتی گوش کنید و این کار رو هم انجام بدید. خب در بخش 3 speaking look at the topics که در قسمت پایین در باکس های آبی اومده. Choose 2 or 3 and think about what you could say for them. 2 تا یا 3 تا از این باکس ها یا عنوان ها رو انتخاب بکنید و صحبت بکنید. اما پیشنهاد میکنم که سعی کنید برای همه این موضوعات بتونید یه سپیکینگی حداقل در حد 4 یا 5 جمله داشته باشید. موضوعات هم به این شکل هست. Something you've tried to learn but have never been able to do well. خب یه چیزی که سعی کردید یاد بگیرید اما هیچ وقت نتونستید اون کار رو خوب انجام بدید. میتونید برای پاسخ به این بخش از 3 متنی که در قسمت قبل داشتیم استفاده بکنید و بیایید صحبت بکنید. جمله های بعدی هم به همین شکل هستن. Something you learn to do after a lot of effort. اگر چیزی رو بعد از تلاش خیلی زیاد a lot of effort سعی کردید و یاد گرفتید بیایید صحبت بکنید. Something you can do but you'd like to be able to do better. یه چیزی که میتونید انجام بدید اما دوست دارید که
بتونید بهتر انجام بدین. You'd like to be able to do better. و something new that you would like to be able to do. یه چیز جدیدی که بتونید انجام بدید چی هست؟ Something you are learning to do and that you hope you'll soon be able to do well. مثل همین انگلیسیتون هست در کتابی که دارید میخونید رو میتونید توضیح بدید. Something you think all young people should be able to do before they leave school که یک موضوع عمومی تر هست. یه چیزی که جوانها یا بچهای کوچکتر میتونن قبل از اینکه مدرسهشون تمام بشه باید یاد بگیرن یا بهتره که یاد بگیرن. میتونید از هر کدوم انتخاب بکنید. 3 یا 4 جمله خیلی خوب هست. به عنوان مثال برای جمله اول یا سال اول something you've tried to learn but have never been able to do well. یه مثال رو میزنم. For me, learning Chinese was a real difficult experience. I tried too many times, but I wasn't able to learn anything. Although I have a general knowledge of Chinese language, I can only say 1 or 2 words in Chinese. و به همین شکل ادامه بدید. مثالی رو هم در قسمت پایین آورده. Work with a partner, tell him or her about the things you chose in A, give reasons or explanations for each one که باید دلیل و یا توضیحاتی رو هم برای هر کدوم از اونها بدید که چرا اینطور شد. مثال هم آورده I've never been able to ski and now I don't think I will ever learn. من هرگز نتونستم سکی کنم و الانم فکر نمی کنم هیچ وقت بتونم اون رو یاد بگیرم. I always wanted to learn. همیشه خواستم اون رو یاد بگیرم. But I don't live near mountains. یکی از دلایل ریزن هایی که در میاره اما نزدیک کوهستان زندگی نمی کنم. خب نمیتونه یاد بگیره. میتونید در مورد سویمینگ بگید، در مورد یک ورزش سخت‌تر بگید یا یادگیری یک زبان جدید رو مثال بزنید. به این ترتیب درس 4 قسمت A و بخش اولش البته تمام میشه. تا بخش بعدی شما رو به خدای منان میسپارم. به نام خدا. Unit 4 Part A قسمت دوم بخش 4 Vocabulary ED and ING Adjectives. صفت هایی که به ED و ING ختم میشن موضوع vocab این قسمت هست. تصویر رو میبینید که سینما هست و مردمی که اینجا میبینید bored شدن کسل هستن. فیلم هم که boring هست. توضیح بیشتر رو در قسمت پایین خواهیم داد. A. Look at the photo. Complete the sentences with bored or boring. ببینیم که جمله های زیر رو با کدوم یک از این دو صفت bored و یا boring باید پر بکنیم. Number 1. The movie was boring. فیلم کسالت آور بود، خسته کننده بود. و number 2 the audience was bored و مخاطبین و یا تماشاچیان یا حضار هم که حالت audience ما جمع نمیگیم این رو was bored و اونها هم کسل شده بودن، حوصله‌شون سر رفته بود، خسته شده بودن. So the movie was boring و the audience was bored. و اما توضیح این که کی بیایم از boring و کی بیایم از bored استفاده کنیم، tiring و tired رو که استفاده کنیم در این قسمت نوت اومده. ED and ING adjectives. Many adjectives for feelings have 2 possible forms, either ending in ED or in ING. For example, frustrated and frustrating. بسیاری از صفت‌هایی که مربوط به احساسات میشن 2 حالت میتونن داشته باشن. یا میتونن به ED ختم بشن یا به ING. به عنوان مثال frustrated و frustrating. We use the adjective ending in ED for the person who has the feeling I was very frustrated that I couldn't scuba dive. We use the adjective ending in ING for a person or situation that produces the feeling I couldn't join in the conversation which was very frustrating. در این قسمت ببینیم که صفت هایی که به ED ختم میشن مربوط به شخص هستن، برای فرد استفاده میشن. یعنی فردی که این احساس رو پیدا میکنه، حالا بستگی به اون صفتی که ED گرفته، مثلا surprised شده، interested شده و یا tired شده، bored شده و غیره. و صفت هایی که به ING ختم میشن مربوط به شخص، موقعیت یا چیزی هستن که اون احساس رو تولید میکنن. مثلا در این قسمت ایشون طبق متن اولی که در درس قبل داشتیم She was frustrated.
او خیلی خسته و ناراحت و درمونده شده بود به خاطر اینکه این وضعیت براش frustrating بوده. مثال‌های بیشتری هم داریم از این نوع صفت‌ها. به عنوان مثال یه چیزی میتونه interesting باشه، جالب باشه و شما interested میشین. For example, the situation was interesting, the film was interesting, the book was interesting, and I was interested. Tiring, the work was tiring. کاری که حالا میخواید انجام بدید یا هر چیزی دیگه tiring بوده. Exercise was tiring. هر چیزی خسته کننده بوده شما tired میشید. Depressing, depressed میشید شما. Surprising, surprised میشید شما. و از یه چیزی shocking هست شما shocked میشید، ایدی میگیره. یه چیزی مایوس کننده است، ناامید کننده است، it is disappointing و شما disappointed میشید. شمایی که میگیم impersonal هست، هر کسی میتونه به این شکل باشه، یعنی فرد اون حالت ایدی رو میگیره و موقعیت و حتی یک فرد دیگه هم میتونه این حالت ING رو داشته باشه. به عنوان مثال اگر دوستی از دوستان شما boring باشه شما bored میشید از دستش. He was boring, so I was bored. اون آدم کسل و خسته کننده بود، کسالت آوری بود، من هم bored شده بودم از دستش. خب امیدوارم این توضیحات کافی بوده باشه. بریم قسمت B. Reading the information box, then complete the adjectives with ED or ING. Number 1. What do you think is the most exciting sport to watch? فکر میکنید که the most exciting sport کدومه برای تماشا کردن؟ exciting. اگر شما همون ورزش رو نگاه کنید ممکنه که excited بشید. What's the most amazing scenery you've ever seen? Amazing. اگر شما همون scenery یعنی اون منظره رو ببینید amazed میشید. What music do you listen if you feel depressed? اگر شما احساس depressed دارید، تلفظ دی هم در انتهای این کلمه depressed گفته میشه. چه موزیکی رو گوش میکنید وقتی که احساس depressed دارید، احساس افسردگی دارید؟ یعنی وضعیتی که برای شما به وجود اومده depressing هست و شما depressed شدید. 4. Have you ever been disappointed? Have you ever been disappointed by a birthday present? آیا تا به حال از یک هدیه تولد شده که ناامید بشید؟ یعنی هدیه رو بردن که disappointing بوده براتون و شما disappointed شده باشید. Number 5. Which do you find more tiring? Speaking English or listening to English? کدومشون بیشتر tiring هست؟ یعنی اون احساس تایر شدن، خسته شدن رو بهتون میده. Tiring صحبت کردن یا گوش کردن به زبان انگلیسی هست. شما tired میشید. What's the most embarrassing thing that's ever happened to you? That means that has ever happened to you. خجالت آورترین چیز embarrassing. شما embarrassed شده باشید. Are you scared of spiders? این رو میشناسید. scared رو که ایدی داشت و قبلا میخوندید، الان براتون کاملا واضح میشه که scared چی بوده و اون spider میتونه scary باشه و شما scared میشید. و لزوما هم اینطور نیستش که این دوتا معادل داشته باشن، یعنی ما ایدی داشته باشیم و در این سو ING داشته باشیم یا عکسش. مثلا شغل میتونه stressful باشه و شما stressed بشید. نمیتونیم بگیم شغلش stressing هست و ما stressed میشیم. Do you feel very tired in the morning? Tired خسته. اگر شما خسته باشید tired هستید. Who's the most boring person you know? کسالت آورترین یا خسته کننده ترین آدمی که شما میشناسید کی هست؟ آدمی که حوصله شما رو سر میبره. boring هست و اصلا در هیچ کاری شرکت نمیکنه و تو خودش هست. boring. این آدم boring هست و شما bored میشید. Do you ever get frustrated by technology? آیا هیچ وقت از دست تکنولوژی خسته میشید؟ درمونده میشید. frustrated یعنی اون تکنولوژی frustrating هست، یعنی میره روی اعصاب شما و شما رو خسته میکنه، ناامیدتون میکنه. در انتها هم که C238 listen and check underline the stress syllable and the adjective. و در قسمت دی هم که ask and answer the questions in pairs, ask for more information. این قسمت رو
به عنوان speaking هم تبدیلش بکنید و صحبت کنید، بپرسید، اطلاعات بیشتری هم میتونید بگیرید. در قسمت 5 reading and speaking. Do you know anybody who speaks more than 2 languages? Which languages do they speak? How did they learn? آیا کسی رو میشناسید که بیش از 2 زبان صحبت بکنه؟ خب پاسخ رو باید بدید و بگید yes or no. Which languages do they speak? For example, they speak Japanese, Chinese, or whatever language they know. How did they learn? They taught themselves. For example, you can say اونها خودشون به خودشون این درس ها رو دادن, or they went to a college or institute, یا به هر شکل دیگه میتونید پاسخ بدید. و part B 239. You are going to read an article about Alex Rawlings, who speaks 11 languages. Before you read, match the languages below with words 1 to 11. Then listen and check. قرار هستش که شما متن رو در مورد الکس رولینگز بخونید که 11 زبان صحبت میکنه. قبل از اینکه برید متن رو بخونید چک بکنید، فایل صوتی رو هم گوش بکنید و متنی که و تصویری که سمت راست یعنی در صفحه بعدی اومده و اطراف همین الکس رولینگز رو گرفته، اینها حالتهای مختلف گفتن سلام به 11 زبان هست. بیایید مچ بکنید که ما با همین کار رو انجام میدیم. شما میتونید فایل صوتی رو گوش کنید و خودتون هم انجام بدید. English number 6 هست. English number 6. Spanish number 9 هست. Hola. و زبان بعدی افریکانز هست. افریکانز رو دقت داشته باشید double A هست و با K نوشته میشه، با C نیست. number 1 هست. زبانی هست در آفریقای جنوبی، مشابه هلندی هست، شبیه داچ هست. کاتالان هست که زبان نمبر 8 هست. کاتالان هم در بخشی از اسپانیا به ویژه اطراف بارسلونا صحبت میشه. گریک زبان یونانی هست از کشور گریس، سی هست حرف انتهاییش و بعدش ای داره. نمبر 7 هست. راشن نمبر 5 هست و که زبان روسیه. فرنچ نمبر 3 و ایتالیان نمبر 11 هست، چاو که در قسمت انتها آمده. و جرمن زبان نمبر 2 هست، آلمانی جرمن میشه. داچ نمبر 10 هست، زبان هلندی هست از کشور ندرلند و یا هلند. و هیبرو که زبان آخر هست نمبر 4 هست. نمبر 4 هیبرو خطش رو هم که میبینید به صورت عبری هست، زبان مربوط به کشور اسرائیل هست که شلوم نوشته. خب بریم قسمت C. Read the article. Which languages? Which languages number 1 did he learn as a child? به عنوان یک کودک چه زبانی رو یاد گرفت؟ Is he studying in college? چه زبانی رو در کالج رو یاد میگیره؟ Does he like best? کدوم زبان رو؟ Language و یا languages هست بیشتر هست همه دوست داره. Which language or languages is he planning to learn next? برنامه‌اش اینه که یاد بگیره. Is he planning? و did he wish he had been able to speak when he was a child? آرزو کرده بود وقتی که بچه بود اینو بتونه صحبت بکنه. He had been able to speak. Been able که can و توانایی رو نشون میده. در درس قبل با هم کار کردیم. و was the first one he taught himself. اولیش بود که first one یعنی اولیش یعنی اولین زبان. He taught. teach taught حالت گذشته و سوم فعل teach هست. He taught himself به خودش یاد داد، آموزش داد. و did he find the most difficult که براش سخت ترین یا دشوارترین زبان بود برای یاد گرفتن. خب اینها رو باید بعد از اینکه متن رو میخونیم بریم پاسخ بدیم، اما در طول متن شما میتونید وقتی که به پاسخ این سوالات میرسید اونها رو آندرلاین بکنید. بریم متن رو بخونیم. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. He's only 20 but he can speak 11 languages. In a competition run by a dictionary publisher, college student Alex Rawlings was named the most multilingual student. عنوان مقاله این هست اون فقط 20 سالشه اما میتونه به 11 زبان صحبت بکنه. He's only 20 و he can speak 11 languages. در یک رقابتی که توسط یک انتشارات فرهنگ لغت دیکشنری پابلشر هست برگزار شد، الکس رولینگز دانشجو به عنوان چند زبانه ترین دانشجو معرفی شد. was named پسیو هست. the most
multilingual student. lingo به معنای زبان هست. multi هم یعنی چند. پیشوندی هست قبل از هر چیزی بیاد اون رو به چند تبدیل میکنه. مثلا purpose هدف هست. multi purpose یعنی چند منظوره. The German and Russian student who is only 20 years old can speak 11 languages fluently. In a video for a news website, he demonstrated his skills by speaking in all of them, changing quickly from one to another. Rowling said that winning the competition was a bit of a shock. He explained, I saw the competition advertised and I heard something about a free iPad. I never imagined that it would generate this amount of media attention. The German and Russian student, دانشجوی زبان آلمانی و روسی که فقط 20 سال داره میتونه 11 زبان رو به شکلی روان صحبت کنه. fluently یعنی بدون استاپ و همینطور سلیس و شیوا صحبت میکنه. اون در ویدیویی برای یک وبسایت خبری مهارتاش رو با صحبت به همه این زبانها و تغییر سریع از یک زبان به زبان دیگه به نمایش گذاشت. Changing quickly from one to another. از یکی به دیگری. skills هم که مهارت‌هاش هست. رولینگز گفت که برنده شدن در رقابت کمی تکان دهنده بود براش. was a bit of a shock. او گفت یا توضیح داد explained گفت و یا توضیح داد من تبلیغات مسابقه رو دیدم و چیزی درباره اهدای یک آیپد رایگان هم شنیدم. هرگز تصورش رو نمی کردم. I never imagined. تصورش رو نمی کردم که این موضوع آنچنان توجه رسانه‌ای رو باعث بشه. As a child, Rowling's mother, who is half Greek, used to speak to him in English, Greek, and French, and he often visited his family in Greece. در کودکی مادر رولینگز که یک رگ یونانی هم داره با اون انگلیسی، یونانی و فرانسوی صحبت میکرد و اون اغلب به دیدن خانواده‌اش در یونان میرفت. Visited his family in Greece. Greece کشور هست و گریک هم که زبان یا نشنالیتی هم میشه. یونانی. He said that he has always been interested in languages. My dad worked in Japan for 4 years and I was always frustrated that I couldn't speak to the kids because of the language barrier. After visiting Holland at the age of 14, he decided to learn Dutch with CDs and books. When I went back, I could talk to people. It was great. اون گفت که همیشه به زبان علاقه‌مند بوده. Been interested in languages. پدرم 4 سال در ژاپن کار میکرد. In Japan. و I was always. و من هم همیشه frustrated بودم از اینکه نمیتونستم به دلیل مانع زبانی. Language barrier. Barrier نرده هایی که اطراف راه پله هست و یا اطراف باغچه‌تون هست. اینا هم barrier مانع و یا نرده هم گفته میشن. خب language barrier مانع زبانی هست. وقتی شما زبانی رو نتونی صحبت کنی وارد اون کشور بشی شما یه language barrier داری. نمیتونی ارتباط برقرار بکنی. نمیتونستم با اون بچه ها صحبت کنم. ناراحت و درمانده شده بودم. اون بعد از اینکه در 14 سالگی از هلند دیدن کرد. هلند و یا ندرلند در 14 سالگی at the age of 14. این رو به خاطر داشته باشید. در 14 سالگی در at the age of 14 تصمیم گرفت که با کتاب و CD زبان هلندی رو یاد بگیره. Decided to learn Dutch. Dutch یعنی هلندی. و CDs رو به این شکل می نویسیم. DVD هم به همین شکل. DVDs اس کوچیک میذاریم و جمع میبندیم اون رو. و استرس هم در قسمت آخر میگیره. CD DVD به این شکل. وقتی دوباره به هلند برگشتم میتونستم با مردم صحبت کنم. این عالی بود. It was great. He taught himself many of the languages with teach yourself books, but also by watching movies, listening to music, and traveling to the countries themselves. اون با کتاب‌های خودآموز چندین زبان رو یاد گرفت یا به خودش یاد داد. He taught himself. ضمیر انعکاسی هست reflexive pronoun که در قسمت بعد با هم کار میکنیم. subject و objectش یکی هست. یعنی اون درس داد به کی؟ به خودش. اینجا objectش هست.
اون به خودش درس داد. چندین زبان رو با Teach Yourself، کتابای خودآموز هست، کتابایی که میتونید خودتون به خودتون یاد بدید. البته به همراه تماشای فیلم، گوش کردن به موسیقی و سفر به خود اون کشورها. Traveling to the countries، یعنی اون کشورهایی که میخواست اون زبان رو یاد بگیره. Themselves برمیگرده با همون کشورها، به خود اون کشورها. Of all the languages he speaks, Rowling says that Russian, which he has been learning for a year and a half, is the hardest. He said, there seem to be more exceptions than rules. He added, I especially like Greek because I think it's beautiful and because of my mother. I have a strong personal link to the country and to the language. رولینگز میگه از همه زبانهایی که اون صحبت میکنه، زبان روسی که داشته به مدت 1.5 سال میخونده سخت‌ترینش بوده. Which he has been learning. ساختار present perfect continuous هست، یعنی یک کاری رو از گذشته شروع کرده و داشته میخونده و الان هم داره میخونه. For a year and a half. 1.5 سال. Is the hardest. Superlative. سخت‌ترینش هست. He added. اضافه کرد، افزود و غیره. به نظر میرسه تعداد استثناءات بیشتر از قوانین هست. More exceptions. Exception همون حالتهای استثناء هست. مثلا ما میگیم read, read, read. به این شکل این حالت استثناء هست. read می نویسیم ولی read می خونیم. و rules هم که قواعدش هست. پس به نظر میرسه تعداد استثناءات بیشتر از قوانین هست. من خصوصا از یونانی خوشم میاد. از زبان یونانی خوشم میاد. Greek. زبان‌ها رو هم می‌دونید که با کپیتال لتر شروع می‌کنیم می‌نویسیم. چون فکر می‌کنم زبان زیبایی هست و به خاطر مادرم یک ارتباط a personal link. link یعنی زنجیر، ارتباط، یک ارتباط شخصی قوی با کشور و زبانش دارم. To the country and to the language. they که اومده معرفه هست و داره میگه که این language منظور همون زبان گریک هست. Everyone should learn languages, especially if they travel abroad. If you make the effort to learn even the most basic phrases wherever you go, it instantly shows the person you are speaking to that you respect his or her culture. Going around speaking English loudly and getting frustrated with people is tactless and rude. خب رولینگز اینجا میگه همه باید زبان یاد بگیرن، یا بهتره که زبان یاد بگیرن. should learn. خصوصا اگه به خارج از کشور سفر میکنن. they travel abroad. abroad رو به همین شکل یاد بگیرید و نگید they travel to abroad، چون دیده شده دوستان میگن they travel abroad. he wants to work abroad. he wants to study abroad. میخواد در خارج از کشور کار کنه یا استادی کنه. if you make the effort. to make effort یعنی تلاش کردن. make the effort to. تلاش کنن که چه کاری؟ to learn. اگر تلاش کنید تا حتی مقدماتی ترین یا پایه‌ای یا ساده ترین عبارت ها رو برای جایی که میرید یاد بگیرید، بلافاصله به فردی که instantly، بلافاصله به فردی که دارید باهاش صحبت میکنید نشون میدید که به فرهنگش احترام میذارید. You respect his or her culture. فرهنگ. گشتن در اون کشورها و با صدای بلند به انگلیسی صحبت کردن. Going around speaking English loudly. خب این اشاره به اون حالتی میکنه که بعضی از توریست‌ها فقط میخوان به انگلیسی صحبت بکنن، حتی به کشورهای شرقی که میرن، و با صدای بلند هم صحبت میکنن تا به اون افرادی که حتی انگلیسی نمیدونن بفهمونن چه چیزی میگن. در واقع اون فرد اصلا انگلیسی نمیدونه و بلند صحبت کردن هم که فایده ای نداره. و اینه که به این نتیجه میرسن که frustrated میشن، به نتیجه نمیرسن و خسته میشن از دست اون مردم و اون صحبت کردن. و این کار هم is tactless and rude. tact یعنی تدبیر. tactless یعنی بی تدبیریه یا ممکنه بی نزاکتی هم بشه. و rude هم هست که گستاخی هم هست که بخوای داد بکشی و بخوای به اونها بفهمی. حتما هم باید انگلیسی بلد باشن. The next language Rawlings hopes to learn is Arabic, but only once I finish my degree and got some more time on my hands. For now, I need to concentrate on my German and Russian so I can prepare for my finals. زبان بعدی که رولینگز امیدواره یاد بگیره hopes to learn is Arabic. Arabic زبان هست.
ملیت نیست. ملیت یک عرب رو شما میگی he's an Arab. اون یک عربه. Arab. Arabic مثل اون حالتهای دیگه نیست که ما میگیم. وقتی میگیم گریک میشه یونانی، فرد هم میشه یونانی، اما برای عرب ما باید بگیم he's an Arab, she's an Arab. اون عرب هست و زبان the language is Arabic. و ساختار دیگه اینجا میگه only once، فقط وقتی که I've finished، وقتی میگه present perfect استفاده میکنه منظورش آینده است، فقط تا زمانی که من این رو تمام بکنم، یعنی دیگریمو بگیرم، مدرکم رو بگیرم و درسم تموم بشه و کمی وقت بیشتری پیدا کنم. Got some more time on my hands. در حال حاضر باید یا لازمه که I need to، لازمه که تمرکز کنم روی آلمانی و روسیم و تا بتونم خودم رو برای امتحانات نهایی آماده کنم. So I can prepare for my finals به این معنا هست تا بتونم. اینجا بنابراین نمیگیم، میگیم تا بتونم خودم رو برای امتحانات نهایی آماده بکنم. در قسمت گلاسری افریکانز رو آورده که توضیح دادیم. A language that has developed from Dutch spoken in South Africa، در آفریقای جنوبی از زبان داچ که هلندی هست به وجود اومده، افریکانز. و کاتالان هست که language spoken in parts of northern Spain and southern France هست، در قسمت شمالی اسپانیا و southern France، فرانسه جنوبی صحبت میشه. Finals, the last exams that students take in college، آخرین امتحاناتی که دانشجوها در دانشگاه میدن. They take in college و یا they do in college، امتحانات نهایی یا finals هست. خب متن رو خوندیم، ترجمهش رو هم که کار کردیم. اینجا باید برگردیم به قسمت 5C یعنی speaking and reading and speaking، صفحه 36. Now in part C, read the article which languages. سوالات رو قبلا خوندیم. Number 1, which languages did he learn as a child? English, Greek and French هست. Number 2, he's studying German and Russian in college. Number 3 is Greek. زبان یونانی رو از همه بیشتر دوست داره. و number 4 is he's planning to learn Arabic. 5 Japanese هست. Number 6 Dutch. و number 7 Russian که the most difficult بوده براش. بریم ادامه درس. Part D, look at the highlighted words and phrases related to language learning and figure out their meaning from the context. Then ask and answer the question with a partner. خب کلماتی که هایلایت شده رو در متن خوندیم با هم دیگه. fluently حالت شیوا و سریع صحبت کردن بود. skills مهارت ها بود. language barrier مانع زبانی بود. more exceptions than rules که گفتیم بیشتر از قوانین استثناءات داره. link هم که حلقه، زنجیر، ارتباط و غیره میتونه باشه با جایی. basic phrases هم که عبارت های بیسیک هست، مقدماتی. خب اینها رو با هم کار کردیم. حالا ببینید سوالای زیر رو با دوستاتون کار بکنید. Number 1, can you or anyone in your family speak another language fluently؟ آیا شما یا کسی در خانواده‌تون میتونه زبان دیگه رو fluently صحبت بکنه؟ Do you know any basic phrases in any other languages؟ basic phrase رو هم که کار کردیم میدونیم. آیا در زبان‌های دیگه شما any basic phrases رو دارید؟ عبارت‌های بیسیک رو بلد هستید؟ معمولا بعضی ها که زبان رو دوست دارن میرن بیسیک فریزز رو میرن یاد میگیرن. مثلا برن ببینن که آلمانی سلام کردن چی میشه، عربی سلام کردن چی میشه، یا خداحافظی رو و زبان‌های دیگه. Do you have a personal link to another country or language? Why؟ آیا یک ارتباط شخصی با کشور دیگه و یا زبان دیگه دارید؟ چرا؟ میتونید این رو بیان کنید، مثل همونطور که رولینگ صحبت کرد. مثلا شما از این زبانی خوشتون میاد. You have a personal link to this country because you like the culture, for example. و number 4, have you ever traveled to another country and felt that there was a real language barrier؟ آیا تا به حال به یک کشور دیگه سفر کردید و این احساس به شما دست داده باشه که واقعا یه language barrier برای شما وجود داره؟ فرضاً به یک کشوری مثلا اسپانیا رفتید و دیدید با هیچ کس نمیتونید ارتباط زبانی برقرار بکنید، یا رفتید به یک کشور شرقی فرضاً ژاپن یا چین، کسی نتونسته با شما انگلیسی صحبت کنه یا به اون زبان نتونستید صحبت کنید. یک language barrier بینش وجود داشته یا نه؟ و what other languages would you like to be able to speak? Why؟ چه زبان‌های دیگه رو دوست دارید که قادر باشید صحبت کنید؟ to be able to تمرین درس قبل هست. چرا؟
دوست دارید به این زبان صحبت بکنید، حتما سعی کنید که این درس چون در مورد زبان هست و به شما کمک هم میکنه، بیایید به این سوالات پاسخ بدید. اطلاعات تا جایی که میتونید بیایید بدید و از این متن هم میتونید استفاده بکنید. خیلی خب، میریم ادامه درس، قسمت E. Read the grammar information box. Then complete 1 to 5 with a reflexive pronoun. در قسمت نوت اینجا ما نوت گرامر هم هست، reflexive pronouns داریم. ضمایری هستن که reflexive یعنی انعکاسی، یعنی بازگشت داره، برگشت داره. ما بهشون میگیم در فارسی ضمایر انعکاسی. ضمایر انعکاسی چی هستن؟ در متن میخونیم بعد صحبت میکنیم. He taught himself many of the languages with teach yourself books. این رو از متن رولینگز گرفتیم. He taught himself. گفتیم اون به خودش درس داد. He taught himself many of the languages. بسیاری از زبانها با teach yourself books، با کتاب‌های خودآموز. توضیح رو که دادیم در قسمت درس. میریم ادامه. We use reflexive pronouns myself, yourself, himself, herself, itself, ourselves, yourselves و themselves when the object of a verb is the same as the subject. For example, he taught himself Russian means he was his own teacher. از ضمایر انعکاسی مثل myself, yourself, himself, herself, itself و از اینجا به بعد ourselves جمع هست. yourselves یعنی شما چند نفر، خودتون. yourself با F برای یک نفر هست. تنها جایی که میبینیم این تفاوت ها رو برای you و your این قسمت هست که انعکاسی ها yourself برای یک نفر هست، yourselves برای چند نفر هست و themselves که خودشان هست. خب کی اینها رو استفاده میکنیم؟ زمانی که مفعول یک فعل با سابجکت یک فعل برابری میکنه. مثال he taught himself Russian، اون به خودش روسی درس داد، زبان روسی رو درس داد. مفعول این جمله کی هست؟ خود این آقا هست، he هست. فاعلش کی هست؟ باز هم خودش هست. he taught، he سابجکت، taught درس داد، فعلش هست. himself به خودش، دوباره به خودش برمیگرده. یعنی he was his own teacher، اون معلم خودش بود. We also use reflexive pronouns to emphasize the subject of an action. For example, we painted the kitchen ourselves. یک کاربرد دیگه هم reflexive pronoun داره، ضمیر انعکاسیه که حالت تأکیدیش هست. و در این متن میگه to emphasize، برای تأکید. To emphasize the subject of an action، که فاعل یک عمل کرد رو، فاعل یک اکشن رو بیاییم تأکید بکنیم روش. مثلا در این مثال میگه we painted the kitchen ourselves، یعنی ما خودمون آشپزخونه رو رنگ کردیم. We painted the kitchen ourselves. Or I painted the kitchen myself. من خودم آشپزخونه رو رنگ کردم. خب با این نمونه ها در قسمت پایین هم کار میکنیم. Number 1, I always test myself on new vocabulary. It's a good way to remember it. من همیشه خودم رو تست میکنم. I always test myself. این reflexive هست و انعکاسیه. من خودم رو تست میکنم. چه کسی کار رو انجام میده؟ من. این کار روی چه کسی انجام میشه؟ روی خودم. پس myself. من تست وکابولری لغات جدید رو انجام میدم روی خودم و کار خوبیه برای به یاد سپردن یا یاد گرفتن این کلمات. و تو my uncle built the house himself. It took him 3 years. عموی من و یا حالا دایی من خونه رو خودش ساخت. این هم reflexive هست اما داره emphasize میکنه، یعنی تأکیدیه. عموی من خونه رو خودش ساخت، یعنی نداد به کسی دیگه بسازه. It took him 3 years. این براش 3 سال وقت برد. Number 3, this light is automatic. این چراغ اتوماتیکه یا این لامپ اتوماتیکه. It turns itself on and off. این خودش رو خاموش و روشن میکنه. مثل چراغ هایی که سنسور دارن. It turns itself on and off. این رو میتونید استفاده بکنید. خودش رو خاموش و روشن میکنه. این هم ریفلکسیوه، برمیگرده به خودش. خودش رو خاموش و روشن میکنه. سابجکت و
object یکی هست. Number 4. Did you fix the computer yourself? Good job. خودت کامپیوتر رو تعمیر کردی؟ عالیه. Good job. خسته نباشی. Did you fix the computer yourself? این هم تأکیدی هست. تو انجام دادی؟ خودت انجام دادی؟ Number 5. My sister's so vain. Every time she passes a mirror, she looks at herself in it. خواهر من is so vain. Vain یعنی arrogant، یعنی خودبین هست، متکبره. Vain. Every time، هر بار she passes a mirror، از یک آینه که رد میشه یا از جلوی آینه رد میشه، she looks at herself، اون به خودش نگاه میکنه. herself به خانوم برمیگرده. she looks at herself in it. in it هم به mirror برمیگرده. it refers to mirror. این هم که reflexive pronoun بوده. ضمیر انعکاسی رو با هم کار کردیم. میریم قسمت 6 listening and speaking. Part A 240. You're going to listen to 6 advanced students of English giving a tip that has helped them to learn. Listen once and complete their tip. Then compare your notes with a partner. خب آنچه که این قسمت ما داریم این هست که قراره که به 6 دانشجوی ادوانس یا سطح بالای زبان انگلیسی گوش بکنیم. اونها به ما میخوان تیپ بدن، یعنی نصیحتی به ما بکنن، راهنمایی بکنن که این راهنمایی به خودشون هم کمک کرده که زبان رو یاد بگیرن. گوش میکنیم به حرفاشون و قسمت‌های پایین رو کامل میکنیم. بعد اینها رو با دوستتون میتونید مقایسه بکنید. میتونید فایل ویدیویی رو پاس کنید و به قسمت 240 گوش بکنید. قسمت‌های پایین رو پر بفرمایید، بعد با هم انجام میدیم. Tip 1. Change the language to English on all the gadgets you have. For example, on your phone or laptop or tablet. زبان وسایلتون رو، گجتتون رو بیایید تغییر بدید. زبان وسایلی که دارید. به عنوان مثال تلفنتون رو و لپتاپتون رو و یا تبلتتون رو. Tip 2. Do things that you like doing but in English. کارهایی رو که دوست دارید انجام بدید اما به انگلیسی انجام بدید. Tip 3. Try to find an English speaking boyfriend or girlfriend. سعی کنید که یک boyfriend و یا girlfriendی که انگلیسی زبان هست پیدا کنید. Tip 4. Get a vocabulary learning app for your phone. اپ یادگیری لغات یا واژگان زبان رو برای تلفنتون بگیرید. Get اینجا به معنی buy هست، خریدن هست. اپ هم که میدونید نرم افزار یا اپلیکیشن هست، برنامه هست. Tip 5. Book yourself a vacation in an English speaking country. Book yourself. yourself میدونید که reflexive هست. خب خودتون رو برای خودتون بیایید بوک بکنید، رزرو کنید. گفتیم بوک به عنوان فعل، رزرو هست. یه سفری رو برای خودتون رزرو بکنید به یک کشور انگلیسی زبان. Tip 6. Listen to as many songs as possible in English and then learn to sing them. خب تیپ 6 هم میگه که تا جایی که براتون امکان داره به ترانه ها به زبان انگلیسی گوش بکنید و بعد هم بیایید اونها رو بخونید. And learn. و بعد هم بیایید یاد بگیرید اونها رو بخونید. Learn to sing them. Song ترانه هست، S-O-N-G. Sing verbish هست. میریم با هم قسمت بعد. Listen again, try to add more details about each tip. دوباره گوش بکنید و سعی کنید که اگر میتونید خودتون به هر کدوم از این تیپ ها یه چیزهای اضافه بکنید. Talk to a partner. Do you already do any of these things? آیا خودتون این کارها رو همین الان هم انجام میدید؟ What do you think is the best tip? فکر کنید کدومشون بهترین تیپ هست؟ Which tip could you easily put into practice? Try it. کدومی که از این تیپ ها رو میتونید عملی کنید، اجرا کنید. Put into practice رو در درس قبل با هم کار کردیم. Try it. آزمایشش کنید، امتحانش بکنید. What other things do you do to improve your English outside class? For example, visit chat websites, listen to audiobooks. کار دیگه که برای پیشرفت زبان انگلیسیتون بیرون از کلاس انجام میدید چی هست؟ میرید چت وبسایت ها رو میرید میبینید و یا اینکه به آدیو باکس که کتابای صوتی هستن گوش میکنید. چه کاری انجام میدید؟ اینا رو با دوستاتون بیایید بحث بکنید. یاد گرفتن هر زبانی به شما کمک میکنه فرهنگ اون کشور رو یاد بگیرید و بتونید با مردم اون کشور ارتباط ایجاد بکنید. شاید موقعیت شغلی بهتری رو براتون ایجاد بکنه در آینده و این بسیار خوب خواهد بود برای شما
مخصوصا که به زبان انگلیسیتون هم ممکنه کمک بکنه. I want to surprise you for the first time and talk to you some words from my third language, which is Russian. I want to thank you for your attention and wish you success in Russian language. Большое спасибо за внимание. Желаю вам успех. موفق و مؤید باشید. به نام خدا. Unit 4, Part B, قسمت اولش, page 38. ادامه میدیم درس رو در قسمت B که مربوط به قسمت اول و قسمت دوم هست، یعنی Unit 38, 39 و 40 و 41. موضوعات گرامریمون modals of obligation هست. must, have to و should رو مرور میکنیم. در کنار هم مقایسه‌ای داریم و در vocab phone language کلمات و واژگانی که در ارتباط با فون هستن، تلفنینگ و غیره. و در pronunciation که silent consonants داریم و linking. عنوان درس هم modern manners و manners هم به معنای آداب هست، آداب جدید که منظور آداب جدید مربوط به عصر جدید و عصر تکنولوژی و غیره هست. در قسمت حبابی do I have to bring a present؟ آیا باید یک present بیارم، یعنی یک هدیه بیارم or gift؟ do I have to؟ و پاسخ میشنویم yes I think you probably should. بله فکر میکنم احتمالاً بهتره که بیاری یا باید بیاری. بریم قسمت 1 vocabulary and speaking phone language. در قسمت پایین یک فایل صوتی داریم 241 listen and match the phone sentences with the sounds. گوش میکنید به فایل 241 و باید مچ بکنید جمله هایی که در زیر هستن. به عنوان مثال he's dialing a number، اون داره یه شماره رو میگیره. باید به فایل های صوتی گوش کنید و شماره گذاری کنید. خب ویدیو رو پاز بفرمایید، به فایل صوتی گوش کنید، این کار رو انجام میدید و بعد با هم مقایسه خواهیم داشت و چک خواهیم کرد. خب number 1 D هست. She's choosing a new ringtone. She's choosing، اون داره انتخاب میکنه چه چیزی رو؟ a new ringtone، یه زنگ تلفن جدید رو داره انتخاب میکنه. choosing، choose بوده وربش، چون در انتها ای داره و زمانی که ما ing میدیم به افعالی که در انتها ای دارن اون ای رو حذف میکنیم، مثل make ای رو حذف میکنیم، making بدون ای هست. use، using وقتی میشه ای رو حذف میکنیم. she's choosing داره انتخاب میکنه a new ringtone. number 2 she just hung up. she just hung up یعنی اون همین الان گوشی رو قطع کرده یا چند لحظه پیش گوشی رو قطع کرده. وقتی گوشی رو پایین میذاریم یعنی گوشی رو قطع کردیم. البته hung up از ریشه تلفن‌های قدیمی گرفته شده و الان شما روی موبایل ها کار hang up رو با فشار دادن یا تاچ اون علامت قرمز که حالا میتونه گوشی و یا هر نوشته‌ای باشه میتونید اون کار رو انجام بدید. به طور کل hang up یعنی قطع کردن تماس. همونطور که در تصویر میبینید در گذشته تلفن ها به این شکل بودن، وقتی که گوشی رو میذاشتید سر جاش بعد از پایان مکالمه این کلید یا این اهرم پایین میومد و تماس رو قطع میکرد. بنابراین شما کار هنگ کردن یعنی آویزون کردن رو انجام میدادید و تلفن قطع میشد و این ریشه هانگ اپ از اونجا اومده، چون هانگ هم گذشته هنگ هست یعنی آویزان کردن. هنگ دو حالت داره گذشتش. اگر هنگ به عنوان آویزون کردن چیزی باشه، مثل یک پوستر یا پیکچری روی وال میخواید بذارید، گذشتهش هانگ میشه. I hang a picture، من یک تصویر رو آویزون میکنم روی دیوار یا یک هر چیزی، یه لمپی رو آویزون میکنم و در گذشته میشه I hung a lamp، من یک لامپی رو اونجا آویزون کردم. اما اگر منظورتون اعدام کردن باشه، چون میدونید که اعدام کردن هم حالت آویزون کردن فرد هست از گردن، اونجا گذشتهش میشه hanged، ایدی میگیره. So you hung a picture، یه تصویر رو گذاشتی روی دیوار و they hanged a man، اونها یک مرد رو اعدام کردن. این تفاوتش هست و گفتیم که ریشه این هانگا پس کجا آمده. پس قطع کردن شد number 2. و number 3 is the lines busy. خط اشغاله، این رو میشناسید. busy تون میزنه، اون تون یا بوق busy رو داره میزنه، اشغال رو میزنه. the line خط هست، خط تلفن. the line is busy. و number 4 she left a message on his voicemail. to leave a message پیام گذاشتن.
on his voicemail. voicemail هم ترکیب شده از voice و mail که میشه پیام صوتی هست. voicemail. She left a message on her voicemail. پیامی رو بر روی voicemail اون یا پست صوتیش گذاشته. و number 5 is he's dialing a number. شماره گرفتن dial هست. دیال نخونید این رو. dialing. و he's dialing a number داره شماره رو میگیره. dialing. و اگر دوباره شماره گیری کردید redial هست. he's redialing. داره دوباره شماره میگیره که شد number 5. و number 6 he's calling back. to call back یعنی که تماس رو دوباره برگردوندن. اگر کسی به شما زنگ زد و شما به اون دوباره زنگ بزنید call back هست، یعنی که دوباره زنگ زدن call back هست. number 6. number 7 هم که she's texting or messaging a friend. text خودش verb شده. text متن هست و verbش یا فعلش یعنی که تکست فرستادن، متن فرستادن و مسیج هم که خودش پیام بوده verb شده. she's messaging a friend یعنی داره به یه دوستش مسیج میفرسته که البته این هر دوی اینها از طریق الکترونیکی هست، یعنی موبایل ها هستن. خب پس نمبر 7 رو هم انجام دادیم. این قسمت به پایان رسید. بریم قسمت B. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. Can you explain what these are? میتونید توضیح بدید که اینها چی هستن؟ Can you explain؟ میتونید توضیح بدید what these are. یه لیستی اینجا هست ببینیم. Skype هست، screen saver و silent or vibrate mode، quiet zones و instant messaging. ببینیم که اینها چی هستن. حتما میدونید که اسکایپ چی هست، مثل همین برنامه‌های ایمیل و یا غیره که الان روی موبایل هاتون هست. اسکایپ a telephone system هست که works by direct communication between users computers on the internet. یک تلفن سیستمی هست که تماس ارتباط مستقیم رو بین کامپیوترهای دو فرد ایجاد میکنه. خب میتونه یک تماس ویدیویی باشه، ویدیو کال باشه و یا غیره. روی اینترنت هم هست. on the internet یادتون باشه بر روی اینترنت یا از طریق اینترنت رو شما میگید on the internet و یا through the internet. screen saver در کامپیوترها میبینید a computer program that replaces a screen display on a computer with another moving display after a particular length of time to stop the screen from being damaged. خب یک پروگرامی هست، برنامه هست، کامپیوتر پروگرامه، ریپلیس میکنه اسکرین دیسپلی رو، جابجا میکنه، جایگزین میشه روی یک کامپیوتر، یه مانیتور کامپیوتر که مووینگ هم هست و بعد از یک زمان مشخص after a particular length of time برای چه کاری؟ to stop the screen from being damaged. برای اینکه جلوی صدمه دیدن اسکرین رو بگیره و نور به صورت یک نواخت بر روی یک قسمت در روی یک پیکسل نتابه. و سایلنت و وایبریت مود چه هستن؟ مود حالت هست. روی گوشیتون شما انواع مود رو دارید. سایلنت ممکن داشته باشید، وایبریت ممکن داشته باشید، اوت لاود ممکن داشته باشید و غیره. سایلنت که میدونید حالتی هستش که رینگتون شنیده نمیشه، هیچ حالتی شما روش ندارید. و وایبریت هم که مودی هست که به این شکل میتونیم تعریف کنیم a mode on a cell phone that makes it move from side to side very quickly and with small movements. خب یه لیتل موتوری هست داخل موبایلتون، وقتی که اون حرکت میکنه شروع به لرزش میکنه. vibrate هست. vibrate خود وربش هستش. vibration هم که اسمش هست. و quiet zones ناحیه ها هستن، نواحی، منطقه ها، این به این شکل گفته میشه. quiet رو هم که میدونید یعنی ساکت. quiet zones مکان هایی هستن که باید سکوت رو توشون رعایت بکنیم. به عبارتی they are places where you aren't allowed to use a cell phone, for example in certain sections of a train. در بعضی از بخش‌های قطارها شما دیگه نمیتونید از گوشی استفاده کنید و علامتش هم quiet zone زده که شما نباید هیچ سر و صدایی تولید بکنید. مثل بخش‌هایی از بیمارستان‌ها quiet zones دارن. و instant messaging، instant یعنی فوری، messaging رو هم که می‌بینید پیام رسانی هست. A system on the internet that allows people to exchange written messages with each other very quickly. که اینها همون سیستم هایی که الان ما روی شبکه‌های مثل تلگرام، واتساپ و غیره داریم. همزمان شما میتونید پیام های رو روی شبکه شیر شده قرار بدید، مثل
تکست SMS نیست که باید یکی بفرسته و یکی دیگه دریافت کنه و بخونه. همزمان روی یک صفحه شما چند پیام میبینید. پس instant messaging معناش این هست. بریم قسمت C. در قسمت C, use the questionnaire to interview another student. Ask for more information. یک questionnaire در قسمت پایین هست، یعنی پرسشنامه هست که میخواید یکی از دوستاتون رو بیایید باش مصاحبه انجام بدید. در مورد چی هست؟ در مورد تلفن هست. موضوع عمومی در این درس تلفنه. میریم ببینیم که چه کاری میتونیم با این پرسشنامه انجام بدیم. اگر میتونید سوالات بیشتری هم از دوستتون بپرسید. You and your phone. شما و تلفنتون. What brand is your phone? تلفنتون چه مدلیه؟ مدل تلفنتون چی هست؟ For example, my phone is a Samsung or my phone is an HTC. How long have you had it? چه مدت اونو داشتید؟ چند وقت اونو دارید؟ How long have you had it? ساختار present perfect. چند وقت اونو دارید شما؟ For example, I've had my phone for example, 2 years. I've had my phone since 2017. به این شکل میتونید بگید or since last September. Would you like to get a new one? Would you like تمایل داشتن. دوست دارید که یکی جدیدشو بگیرید. To get a new one. یکی جدیدشو بگیرید. Yes or no. It's up to you. و why or why not. دلیلش رو هم بگید. Because I think this one is a little old, for example, or quite old, and I want to change it. و what ringtone do you have? ringtoneتون چیه؟ زنگ صدا، زنگ گوشیتون چی هست؟ اسم زنگ گوشیتون It's up to you. میگید و میگید که my ringtone is و اسمش رو میگید. What do you use your phone for apart from talking? تلفنتون رو برای چه کاری استفاده میکنید؟ توی پرانتز میگه apart from talking. apart from یعنی علاوه بر، جدا از این که برای talking استفاده میکنید، برای مکالمه استفاده میکنید، دیگه برای چه کاری استفاده میکنید؟ For example, you can say I use it for instant messaging using the internet و غیره. Where and when do you usually turn off your cell phone? Where and when. کجا و چه وقتی؟ معمولا turn off your cell phone. تلفنتون رو معمولا خاموش میکنید. For example, when I want to attend the classes, میخوام وقتی در کلاس ها حضور پیدا کنم. When I go to the concerts, to the cinema و غیره. Have you ever, گویا question هست با 3 تا گزینه. Have you ever lost your phone? هیچ وقت تلفنتون رو گم کردید؟ ساختار present perfect یعنی از گذشته تا الان. تا به حال تلفنتون رو گم کردید؟ Yes. پاسخ میدید. با گذشته ساده میگید Yes, I lost my phone when I was, for example, in Paris, when I was in Tehran. و have you ever sent a message to the wrong person? آیا به کسی اشتباهی، یعنی فردی که مورد نظرتون نبوده، یک پیام دادید؟ Sent a message. Have you ever sent? پاسخ میتونید بگید Yes, I sent a message to the wrong person and then I apologized to him or to her. Have you ever forgotten to turn your phone off? آیا هیچ وقت فراموش کردید که تلفنتون رو خاموش بکنید؟ در پرانتز میگه with embarrassing consequences. embarrassing ing داره، یه صفت هست. embarrassing یعنی خجالت آور، تجربه که شرمساری و یا خجالت داشته باشه. consequences نتایج هست، آنچه که متعاقب چیزی میاد. و شما اینجا میگه که تلفنتون هیچ وقت شده که فراموش کنید، خاموش بکنید و نتایج خجالت آوری براتون داشته باشه. بعد embarrassed شده باشین. embarrassing اون حالتی که شما رو خجالت زده میکنه و embarrassed شما میشید که خجالت زده هستید، یعنی اون فیلینگ شما embarrassed هست. خب اینا رو میتونید توضیح بدید، پاسخ بدید و بپرسید. از اینجا به بعد وقتی که پرسیدید دیگه باید گذشته ساده بپرسید. When was it? Where were you? کی بود؟ کجا بودید؟ What happened? Could you tell me more about it? میتونی بیشتر در موردش بهم بگی؟ و شما همینطور باید به هر کدوم از اینا پاسخ بدید. Yes, it was when I was talking to my teacher. I was in the class and my phone rang. و همینطور ادامه بدید که چه اتفاقی افتاد. خب میریم ادامه درس. 2. Grammar. Modals of obligation. Must, have to و should. Modals of obligation افعال وجهی هستن که obligation به خودشون دارن. obligation یعنی حالت اجبار، الزام، حالت تعهد به وجود بیاره، یعنی بایدها رو میخوایم بگیم. must رو میشناسید، have to و should رو.
must و have to تقریبا معادل همدیگه هستن و should رو گفتیم که زمانی که میخوایم ادوایس بدیم، زمانی که میخوایم نصیحت کنیم، نظر خودمون رو بگیم، بهتره بگیم از should استفاده میکنیم. این دو هم که حالتهای باید رو نشون میدن. A. Read the extract from Deborah's guide to cell phone etiquette. Then talk to a partner about questions 1 to 4. خب یه اکسترکت که میدونید اکسترکت گزیده هست و یا استخراج شده از جایی هست، از دبرتس گاید هست. دبرتس گاید اون راهنماهایی هست که شرکت دبرت میاد این رو مینویسه یا در اختیار مجله، در روی مجله خودش میذاره. برای چی؟ برای اینکه به مردم بگه چطور استفاده بکنن از وسایلشون یا فرهنگ بعضی از استفاده از بعضی از وسایل رو میاد جا میندازه در کشور خودشون. تو cell phone etiquette. etiquette هم یعنی اون حالت آداب یا نزاکتی که شما دارید یا وسیله رو میخواید استفاده کنید، چطور رانندگی کنید، چطور با گوشیتون کار بکنید و غیره. Then talk to a partner about questions 1 to 4. وقتی که این متن رو خوندیم در مورد سوالات 1 تا 4 کار میکنید. سوالات رو هم که میدونید. Do you agree with what Deborah says؟ آیا موافق هستید؟ Do you agree with آنچه که دبرت میگه؟ موافق هستید با آنچه که دبرت میگه در این مقاله؟ Do you ever do any of these things؟ آیا هیچ وقت این کارها رو انجام میدید؟ هیچ کدوم از این کارها رو شما انجام میدید؟ Are they a problem where you live؟ آیا جایی که شما زندگی میکنید اینا یک مشکل هستن؟ و are there any other things people do with their phones that annoy you؟ و آیا کارهای دیگه‌ای هست که مردم با تلفنشون انجام بدن که شما رو annoy بکنه، ناراحت بکنه؟ that annoy you. خب میریم قسمت متن و ببینیم که متن چی میگه. Debrett's, a well-known publisher, has been producing guides on how people should behave since the 1900s, including Debrett's etiquette and modern manners and the English gentleman. Nowadays, it still offers advice on what and what not to do in social situations. Debrett's که یک پابلیشر well known هست. well known، known یعنی شناخته شده، well known یعنی مشهور، همه میشناسنش. یک انتشاراتی مشهور هست. has been producing present perfect continuous هست. داشته تولیدی میکرده، یعنی از گذشته تا الان ادامه هم داره. producing guides، راهنماهایی رو on how people should behave، بر روی این مسئله که مردم بهتره چطوری رفتار بکنن. They should behave. Since the 1900s، از دهه 1900. The 1900s، اول عدد رو میخونیم 1900. وقتی دو صفر داشته باشیم به این شکل میخونیم سال رو. 19 رو میخونیم، اگر 1800 باشه 18، اگر 1700 باشه 17 و بعد دو صفر رو میخونیم 100. 1900. اس هم که گذاشته یعنی که دهه هست، یعنی 1900، 1901، 2، 3، 4 تا 1909 تا سال 1909. این دهه میشه decade. و برای 1900 و از این قبیل سالها که دهه هستن باید حرف تعریف the رو هم بیاریم. since the 1900s. خب از اون زمان این کار رو شروع کرده، چون present perfect continuous هست since رو هم آورده که نشون بده از دهه 1900. حالا مشخص نیست یعنی از چه سالی، هولوش 1900 شروع کرده. including که شامل این اسامی هست. Deborah's etiquette که گفتیم حالت آداب و رفتارهایی هست که شما باید انجام بدید، اخلاقیات هست که باید رعایت بکنید. این اسامی هست. و امروزه امروزه it still، این هنوز offers advice، نصیحت میده، توصیه میده. advice اینجا noun هست، با سی اومده. advice on what، بر روی این مسئله که، and what not to do، برای اینکه چه کاری انجام بدی و چه کاری انجام ندی. what to do، what not to do. I don't know what to do or what not to do. نمیدونم چه کاری انجام بدم، چه کاری انجام ندم. اینها رو در گفتگوها بیارید. what to do، what not to do. in social situations، در موقعیت‌های اجتماعی چه کاری انجام بدم. خب همین الان برای خودتون بگید من نمیدونم چه کارهایی در موقعیت‌های اجتماعی انجام بدم و یا ندم. خب میریم قسمت پایین خود متن رو بخونیم. Deborah's Guide to Cell Phone Etiquette. راهنمای دبرت هست در مورد اتیکت سل فون، یعنی آداب و نزاکت تلفن همراه. سل فون
سل فون میگیم در امریکن و موبایل فون در بریتیش که تلفن های همراه هستن. نمبر 1. خب اینا میخواد اتیکت ها رو بگه. ما اتیکت رو هم در فارسی میگیم، به جز اون بحث برچسب اتیکت یعنی اون اتیکت داره، اون حالت آداب و تشریفات و ضوابط اخلاقی رو میدونه در هر جمعی، میگیم آدم با اتیکتی هست. Number 1. Think what your ringtone says about you. فکر کنید که رینگتون شما چه چیزی در مورد شما میگه. یعنی توجه داشته باشید نوع زنگ موبایلتون در مورد شخصیت شما صحبت میکنه و میگه If you're sometimes embarrassed by your ringtone, it's almost certainly the wrong one and you should change it. اگر بعضی وقتا به خاطر رینگتونتون زنگ موبایلتون embarrassed میشید، یعنی خجالت زده میشید، embarrassed ایدی داره، embarrassed یعنی رینگتونتون embarrassing هست، صدای زنگش طوری هست که اصلا خوب نیست. It's almost certainly تقریبا میشه گفت در واقع شما the wrong one رو دارید، اون زنگتون مناسب نیست و بهتره که تغییرش بدید. And you should change it. صدای should صدای او کشیده نیست، should نمیخونیم رو. And you should change it. بهتره که اون رو تغییر بدید. Number 2, when in doubt, use silent or vibrate mode. When in doubt یعنی وقتی که در شک هستید. Doubt همون موضوعی هست که در قسمت بالا گفتیم در pronunciation silent consonants داریم. B اینجا تلفظ نمیشه. Doubt B رو نمیخونیم. Doubt. When in doubt یعنی وقتی که شک دارید. Use silent or vibrate mode. حالت silent یا vibrateش رو بذارید، یعنی حالت سکوت یا لرزش بذارید. It may surprise your companions when you suddenly answer an invisible silent phone, but at least they won't have to listen to your ringtone. ممکنه وقتی که شما به صورت ناگهانی you suddenly answer به یک تلفن invisible نامرئی و در حالت ساکت جواب میدید، یعنی وقتی که زنگی نمیشنوه کسی و حالتی رو نمیبینه، یهو شما تلفن رو برمی‌داری شروع میکنی به صحبت، ممکنه که this surprise you ممکنه که surprise بکنه your companions یعنی همراهان شما رو companions همراهان شما رو surprise بکنه این نوع جواب دادن تلفن. اما حداقل اونا دیگه نیازی نیست که به صدای زنگ تلفن شما گوش کنن. They won't have to. They will not have to listen to your ringtone. یعنی به اون صدای زنگتون اگر ممکنه بلند باشه یا نامناسب باشه، the wrong one باشه، یعنی درست نباشه، گوش بکنن. این بهتره. Take notice of who is around you. Take notice of یعنی مراقب باشید، توجه کنید، دقت داشته باشید. Of who is around you ببینید کی اطراف شما هست. Make sure your conversation is not disturbing other people. مطمئن بشید، اطمینان حاصل کنید که conversation شما، مکالمه شما افراد دیگر رو، مردمی که اطرافتون هستن رو براشون مزاحمت ایجاد نمیکنه. Disturb یعنی مزاحمت. is not disturbing other people مزاحم دیگر افراد نمیشه. disturb رو روی درها میبینید، اگر کسی جلسه ای داشته باشه یا در حالت استراحت باشه روش میذاره don't disturb. الان حالتهایی هم روی تلفن هست don't disturb هست، یعنی مزاحم نشید. خب intimate conversations are never appropriate in front of others. intimate یعنی خصوصی، ارتباط نزدیکی که شما با دوستتون دارید یا حالا خواهر و برادر، بین زن و شوهر که اون حالت اینتیمت نزدیک رو دارن، مکالماتی به اون شکل are never هرگز appropriate نیستن. appropriate یعنی suitable نیستن، مناسب نیستن. in front of others در برابر دیگران، اینجا به معنای جلو نیست، یعنی در برابر دیگران شما این نوع مکالمات خصوصی هرگز appropriate نیستن. Number 4. Respect quiet zones. Respect کار کردیم یعنی احترام. وقتی فعلی در اول جمله میاد یعنی اون فعل امر، احترام بذارید. quiet zones برای نواحی که quiet هستن، نواحی رعایت سکوت هستن، احترام قائل بشید. You must not use your phone in quiet zones on trains or in hotels.
داره نهیتون میکنه از انجام کاری. میگه نباید use your phone، از تلفنتون استفاده کنید. You must not use your phone. دیگه should نمیگه. In quiet zones. Quiet zones هم که گفتم خدمتون قسمت هایی هستن که quiet هستن، یعنی باید سکوت در اونجا رعایت بشه. On trains or in hotels. برای قطار و یا در هتل ها این نواحی quiet zones وجود داره. That is the reason why they exist. اصلا دلیل این که اون نواحی وجود دارن، مناطق وجود دارن، تخصیص داده شدن، همین هست. That is the reason they exist. وجود اونها exist. Existence یعنی وجود، موجودیتشون، دلیلشون مشخصه. به این دلیل که اونجا باید ساکت باشه. 5. Never shout. هرگز داد نکش. Never shout. Your phone is not a megaphone. تلفن شما بلندگو نیست. مگا به معنای بزرگ هست. فون هم که میدونید صدا هست. تلفن شما یک بلندگو نیست. مگافون. اصطلاحی رو هم بگم خدمتون، مثلا مگافون دیپلماسی. مگافون دیپلماسی یعنی سیاست بلندگویی داشتن. مثل بعضی از کشورهایی که هستن اظهارات تهدیدآمیز میکنن تا اینکه کشور دیگه به خواسته های این کشور تن بده. یعنی حالا میاد موشکش رو به نمایش میذاره یا کارهای دیگرش رو به نمایش میذاره و تبلیغات گسترده میکنه از این حالت با تهدید. این مگافون دیپلماسی هست. خب you don't have to shout. You don't have to. You don't have to به معنای نباید نیست. You have to به معنای باید هست. توجه داشته باشید، شاید در این درس ها گفته باشم خدمتون اگر براتون جدید هست. You have to یعنی باید، اما you don't have to به معنای نباید نیست، یعنی نیازی نیست که شما فریاد بکشید. You don't have to pay. نیازی نیست پرداخت بکنید. It's free. رایگان هست. پس you don't have to shout یعنی لازم نیست که شما فریاد بکشید. And don't shout because you think reception is poor. و فریاد نکشید به خاطر اینکه فکر میکنید reception is poor، به خاطر اینکه ارسال و دریافت ضعیف هست و یا در تلفنتون ضعیف هست یا اون طرف نمیشنوه یا شما نمیشنوید. Don't shout because you think، به خاطر اینکه فکر میکنید reception، بحث همون دریافت و ارسال و دریافت دیتا هست، is poor به معنی فقیر نیست، یعنی ضعیف بودن خط. It won't make any difference. تفاوتی ایجاد نمیکنه. Make difference یعنی تفاوت ایجاد کردن. It won't make any difference. It به چی برمیگرده؟ You're shouting. It will not make any difference. هیچ تفاوتی ایجاد نمیکنه. فرقی نداره چه داد بکشی چه نکشی. 6. People with you deserve more attention than those at the end of a phone. افرادی که با شما هستن، کسانی که با شما هستن، people with you deserve یعنی لیاقت داشتن. You deserve more. لیاقت بیشتری داری، ارزش بیشتری داری. Deserve more attention. توجه بیشتری نیاز دارن. Than those. Then رو برای مقایسه. Than those هم نسبت به اونهایی که at the end of a phone هستن، یعنی اون طرف خط تلفن هستن. Wherever possible. Wherever ترکیب شده. Wherever هر کجا. Whenever هر وقت. Wherever possible هر وقت که امکان داشت. Turn off your phone in social situations and at meal times or put it on vibrate. هر جایی که امکان داشت. Wherever possible. Turn off your phone. تلفنتون رو خاموش بکنید. In social situations در موقعیت های اجتماعی، یا میتونه هر نوع ایونتی باشه، کانفرنس باشه یا هر حالتی. و and at meal times و زمان صرف غذاها. meal times ها که میدونید breakfast, lunch و dinner time هست. Or put it قرار دادن تلفن بر وضعیت خاصی میگیم you put it on vibrate. Please put it on vibrate. Please put it on silent. یا بذارش رو حالت vibrate. If you have to keep your phone on because you are expecting an important call, apologize in advance. If you have to, اگر باید keep your phone on، اگر باید تلفنتون رو روشن بذارید because you're expecting an important call، به خاطر اینکه شما منتظر یک تماس مهم هستید. To expect something means منتظر چیزی بودن. Or waiting for an important call. Apologize verb هست، امری هم هست، imperative. عذرخواهی بکنید in advance یعنی پیشا پیش عذرخواهیتون رو بکنید، بگید به دیگران.
که من منتظر تماسی هستم. And I have to keep my phone on because I'm waiting or expecting an important call. 7. Don't continue on with phone conversations when you are in the middle of something else. Don't continue on with phone conversations یعنی مکالمات تلفنیتون رو ادامه ندید. When you are in the middle of something else. وقتی که در میانه انجام کار دیگری هستید. In the middle of something else. چیز دیگه ای. This is especially true if you are in banks, stores, etc. به ویژه این مسئله خیلی مهم هست وقتی که توی بانک هستید، توی فروشگاه هستید و غیره. This is especially true یعنی این محیط ها صدق میکنه. This is especially true به این معنا هست. اگه تو بانک باشی و استورز باشی این مسئله که در بالا گفتیم صدق میکنه. It is insulting not to give the people who are serving you your full attention. Insulting این کار بی احترامیه. Not to give یعنی ندادن. Not to give the people who are serving you کسانی که دارن به شما خدمت میرسونن. For example توی بانک یا تو استور یک کسی داره کمکتون میکنه شما بخواید با فون صحبت بکنید شما بهش attention نمی کنید. full attention رو بهشون نمیدید. توجه کاملتون رو بهشون ندید. It is insulting. They will be insulted. اونا بهشون بی احترامی خواهد شد. Number 8. Think about where you are calling from. فکر کنید از کجا دارید زنگ میزنید. محیطتون چی هست. Don't make or receive calls in inappropriate places. Don't make calls یعنی تماس نگیرید. Don't receive calls یعنی تماس رو جواب ندید. receive call که میکنید یعنی همون دکمه سبز رو میزنید وقتی که زنگتون میخوره. Do not receive calls in inappropriate. Appropriate رو در بالا گفتیم یعنی مناسب. Inappropriate حالت منفیش هست. نامناسب. تلفظ appropriate inappropriate یعنی روی این شما استرس نمیذارید. قبلا هم گفتیم این رو در صفت‌های دیگه. پس در مکان‌های نامناسب نه زنگ بزنید نه تماس رو جواب بدید. Put your phone on vibrate in meetings, movies, etc. Put your phone on در بالا گفتیم. تلفنتون رو در زمانهایی که در جلسه هستید، سینما هستید و غیره روی حالت ویبره بذارید. If you must take a call in the car, use a hands-free set. اگر قراره که به تماسی جواب بدید توی ماشین if you must take a call تماسی رو بخواید جواب بدید use a hands-free set از ست hands-free تون استفاده کنید. ست یعنی دستگاه. از hands-free استفاده کنید. hands-free دستتون رو آزاد میذاره برای رانندگی کردن. خب adapted from Debrett's Modern Manners از اونجا گرفته شده. manners رو هم که در قسمت بعد توضیح میدیم. البته manners همون حالت آداب و نزاکت و تشریفات و ضوابط اخلاقی در رعایت یه سری مسائل اجتماعی هست. خب سوالات صفحه قبل رو الان دیگه میتونید جواب بدید. Do you agree with what Debrett says و do you ever do any of these things اینها رو میتونید جواب بدید. حتما این قسمت رو چون مربوط به تکنولوژی هست و اگر شما کسانی هستید که قراره که در امتحانات آیلتس، تافل و غیره شرکت بکنید اینها نمونه سوالاتی هست که حتما میاد براتون و چون بحث تکنولوژی هست و مسلما یکی از گزینه‌ها همینها خواهد بود. بریم ادامه درس در قسمت B در همین صفحه. Read the text again. Match the highlighted phrases with their meaning. Two of the phrases match the same meaning. خب قسمت هایی که هایلایت شده در متن رو کار کردیم، معناشون رو گفتیم و توضیح هم دادیم و میایم اینجا با چهار گزینه ABCD میایم اینها رو مچ میکنیم. A. You don't need to do this. It isn't necessary. You don't need to do this یعنی لازم نیست این کار رو انجام بدید. It isn't necessary. Necessary یعنی لازم و واجب بودن. واجب نیست، لازم نیست. که در متن ما داشتیم You don't have to shout. You don't have to shout. نیازی نیست که فریاد بکشی. You don't have to shout یعنی it isn't necessary. You don't need to do this. You don't need to shout. It isn't necessary to shout. در B. Don't do this. It isn't allowed or permitted. این کار رو انجام نده. اجازه این کار برای شما وجود نداره. شما اجازه انجام این کار ندارید. Permission ندارید. You must not use your phone. Must
باید. شما نباید. You must not. نباید از تلفنتون استفاده کنید. به این معنا هست. Don't do this. It is not allowed to use your phone. It is not permitted. C. It is necessary or required to do this. It's necessary or required. لازمه. ضروریه که این کار انجام بشه. You have to keep your phone on. در متن داشتیم. 2 تا بوده. You have to keep your phone on. باید تلفنتون رو وقتی روشن نگه دارید. و you must take a call و که در متن آخر بوده. باید یه تماسی رو بگیرید جواب بدید. و it's a good idea to do this. It's a good idea. از should استفاده میکنیم. اینا معادل هستن. It's a good idea to do this. یعنی you should change it. بهتره که این کار رو عوض بکنید. پس وقتی نیاز نیست کاری رو انجام بدید. You don't have to. نیازی نیست. Don't do this. نباید این کار رو انجام بدید. You must not. و وقتی که نیاز هست you have to و یا you must رو میارید. و وقتی میگیم it's a good idea or I think it's a good idea فکر میکنم خوب باشه از should استفاده میکنیم. اما به هر حال در قسمت C page 139 grammar bank 4b در مورد must have to و should بیشتر میخونیم و تمرین های شما حتما انجام بدید. خب با هم میریم قسمت grammar bank. خب در قسمت grammar bank هستیم. have to, must و should رو میخوایم کار بکنیم. در کتاب امریکن انگلیش فایل 2 این قسمت ها رو کار کردیم. منتها در این درس میخوایم به جزئیات بیشتری از این ساختار بپردازیم. have to or must plus base form در این قسمت هست. Number 1. You have to wear a seat belt in a car. داخل ماشین باید سیت بلت رو ببندید. کمربند ایمنی رو ببندید. You have to. باید هست. Do you have to work on Saturdays? آیا روزهای شنبه باید کار بکنید؟ Do you have to work on روزهای هفته؟ On با حرف اضافهش هست و Saturday رو هم که با اس بزرگ نمیشه و Saturdays به معنی شنبه ها باید کار بکنید. I had to wear a uniform at my elementary school. در مدرسه ابتدایی هم باید یونیفرم می-پوشیدم. I had to گذشته have to و has to هست و اینجا که I هست و had to به معنای باید برای من هست. must گذشته نداریم. I'll have to get up early tomorrow. فردا صبح باید زود بلند شم. بیدار شم از رخت خواب بلند شم. I'll have to. I will have to هست. My interview is at 9. مصاحبه من در ساعت 9 هست. Number 2. You must be on time tomorrow because there is a test. فردا باید سر وقت باشی به خاطر اینکه فردا امتحان هست. آزمونی هست. You must be. قسمت دوم Number 2. You must remember to call Emily. باید یادت باشه که به امیلی زنگ بزنی. It's her birthday. اون روز تولدش هست و یا تولدشه. You must remember و بعدش to call Emily میارید. بعد از must to نمیذارید مگر اینکه یه فعلی داشته باشید و بعد از اون بخواید to بیارید. نمیگید you must to remember. مودال هستن اینها. 3. I love the Louvre. من از لوور که موزه هست خوشم میاد. عاشقش هستم. You have to go when you are in Paris. وقتی که تو پاریس هستی باید بری و ببینیش. You must see this movie. It's amazing. باید این فیلم رو ببینی. عالیه. It's amazing. خب میریم سراغ rules. Have to and must are usually used to talk about obligation or something that is necessary to do. obligation یعنی چیزی که اجبار هست و ضروری هست که انجام بدیم. have to و must رو معمولا برای زمانی که میخوایم obligation و یا چیزی که ضرورت داره انجام اون میایم استفاده میکنیم. مثل you have to wear a seat belt. باید این کار رو انجام بدید. این یک obligation، یک rule هست. traffic law هست. Have to is a normal verb and it exists in all tenses and forms, for example, also as a gerund or infinitive. have to خودش یک فعل نرمال هست، معمولیه، مثل فعلهای دیگه مثل work، مثل wash و غیره. به همه شکلها وجود داره، بر همه وجوه وجود داره و حتی شکل gerund و infinitivش هم وجود داره، یعنی حالت اسم مصدر و مصدریش هم وجود داره. Number 2. Must is a modal verb. must یک فعل وجهی هست. It only exists in the present. مثل have to دیگه نیست. have to حالتهای مختلف داشتش. I will have to آینده. I have to حالت حال هست. I had to گذشته هست. اما must فقط در حالت
زمان حال وجود داره. But it can be used with the future meaning. اما با معنای آینده میتونید اون رو استفاده بکنید. مثلا you must be on time tomorrow number 2 و برای به معنای آینده هست. You must remember to call Emily. اینا یادت باشه، اینا برای آینده میتونه استفاده بشه با معنای آینده، اما فرم همون فرم must هست. اما یادتون باشه که must رو برای گذشته به کار نبرید. و number 3 you can also use have to or must for strong recommendations. اگر پیشنهادات خیلی قوی دارید برای یا تأکیدی دارید برای کسی یا برای انجام چیزی، میتونید از must و have to استفاده کنید. فقط should لازم نیست بگید. میتونید بگید وقتی که در پاریس هستی باید بری ببینیش. حتما باید ببینید. از اون فیلم هایی هست که باید ببینیش. You must see this film. به این شکل. Have to, must plus base form. Have to or must. خب کی باید از have to استفاده کنیم؟ کی از must مقایسه شون رو ببینیم. Have to and must have a very similar meaning and you can usually use either form. Have to و must معنای خیلی مشابهی دارن و معمولا میتونید هر کدوم از اینها رو به جای همدیگه استفاده بکنید. Have to is more common for general external obligations, for example, rules and laws. Have to عمومیت بیشتری در حالت کلی داره و تعهداتی که از بیرون هست، external هست، یعنی شما تعیین نمی کنید. مثلا قانون اینو تعیین کرده. external اینجا وقتی میگیم به این معنا هست. به عنوان مثال rules and laws هست. مقررات و قوانین این have to رو میان بیان میکنن. For example, you have to wear a seatbelt که در قسمت قبل گفتیم. Must is more common for specific, that is, on one occasion or personal obligations. Compare. Must برای موقعیت‌های خاصی یا obligation هایی که شخصی هست. That is اینجا IE که آورده. That is یعنی به این معنا که on one occasion وقتی specific که میگیم در یک زمان خاص هست. بیاییم مقایسه بکنیم have to و must رو. I have to wear a shirt and tie at work. It's the rule in this company. تو این شرکت این قانونه که I have to wear a shirt. پیراهن بپوشم و کراوات بذارم در سر کارم. I have to این چی هست؟ External obligation هست. از بیرون تعیین شده rule هست. و I must buy a new shirt. This one is too old now. I must buy. It's my own decision. من تصمیم خودم رو گرفتم. تصمیم منه. Personal obligation هست. برای من این خوبه الان تصمیم گرفتم که یک شرت جدید بخرم، پیراهن جدید بخرم، به خاطر اینکه این یکی خیلی قدیمی شده. Have got to. Have got to is often used instead of have to in spoken English. Have got رو همونطور که برای have استفاده می کردیم در spoken معمولاً بوده در حالت گفتاری. Have got to رو هم برای باید میتونیم در زمانی که بافت گفتاری داریم استفاده کنیم. مثلا میگیم I've got to go now. It's very late. باید برم یا بایستی برم. خیلی دیر شده. I've got to go now به جای I have to go now. و don't have to. You don't have to pay. This museum is free. You don't have to pay. نیازی نیست پول بدید. این موزه رایگان هست. You don't have to go to the party if you don't want to. اگه نمیخوای لازم نیست بری به مهمانی. You don't have to. You have to به معنای باید و you don't have to به معنای لازم نیست هست. Must not منفی نباید نهی میکنه. You must not park here. شما نباید اینجا پارک بکنید. We use don't have to when there is no obligation to do something and must not when something is prohibited. Don't have to رو وقتی که obligation وجود نداشته باشه، اجباری وجود نداشته باشه برای انجام چیزی میارید. میگید you don't have to pay, you don't have to go. لازم نیست بری. ضرورتی نداره بری. If you want you can stay. اگه بخوای میتونی بمونی. و must not رو هم وقتی که something is prohibited، وقتی چیزی ممنوع شده باشه، prohibit شده باشه، شما باید از must not استفاده کنید. You must not smoke here. You must not use your phone here. Don't have to and must not are completely different. Don't have to و must not کاملا متفاوت هستن. Compare. You don't have to drive. We can take a train. لازم نیستش که رانندگی بکنیم. میتونیم یه قطار بگیریم، یعنی با قطار بریم. You can drive if you want to, but it's not necessary or obligatory. میتونی رانندگی بکنی اگر میخوای، اما ضرورتی نداره، اجباری نیست.
You must not drive along the street. You must not. نباید در این خیابان رانندگی بکنید در طول این خیابان. It's prohibited. Against the law. غیر قانونیه. این خلاف قانونه. نمیگی you don't have to drive along the street. ضرورت نداره نمیگیم. وقتی چیزی prohibited هست against the law هست بعد you must not بگیم. You can often use can't or not allowed to instead of must not. به جای must not اغلب میتونید از can't و یا not allowed to که حالت پسیو داره استفاده بکنید. مثلا you must not or you can't or you are not allowed to park here. You are not allowed. حالت پسیو رو فراموش نکنید با allowed که میخواید بیارید. پس you must not, you can't or you are not. She's not allowed. We are not allowed to do something, to park here. Should or shouldn't plus base form. Should رو ببینیم. You should take warm clothes with you to Quito. وقتی به کویتو میری لباسهای گرم با خودت ببر. بهتره که ببری. You should take warm clothes with you با خودت. It might be cold at night. ممکنه که شب سرد باشه. شاید شب سرد باشه. might رو خوندیم. It might be cold at night. You shouldn't drink so much coffee. بهتره که اینقدر قهوه ننوشی. You shouldn't drink. It isn't good for you. برات خوب نیست. I think the government should do something about unemployment. فکر میکنم که دولت بهتر کاری رو برای بیکاری انجام بده. Unemployment. Employment کار داشتن هست. Unemployment بیکاری هست. Should do something. میگیم I think the government should do. نمیگیم must do something. نظر رو وقتی میگیم بهتر دولت این کار رو انجام بده. وقتی که در مورد چیزی از شما سوال میشه با should بگید بهتره. Should is not as strong as must or have to. should به شدت must و have to نیست اجبارش. We use it to give advice or an opinion to say if we think something is the right thing or wrong thing to do. should رو برای اینکه نظرمون رو بگیم و یا اینکه بگیم چیزی انجام دادنش خوبه یا بد هست استفاده میکنیم. وقتی میخوایم give advice بکنیم، میخوایم نصیحتی بکنیم، توصیه‌ای بکنیم، از should استفاده میکنیم. should is a modal verb. The only forms are should or shouldn't. should هم از افعال وجهی هست، مودال هست و گذشته و حالت دیگه نداره. تنها دو حالتی که داره هم حالت should و shouldn't که منفی هست. should not. خب بحث گرامر تموم شده. برمیگردیم به درس اصلیمون. Part 3, Pronunciation and Speaking. Silent consonants, linking. Part A. Each of the words in the list has a silent consonant or consonants. With a partner, cross out the silent letters. خب بخش pronunciation و speaking رو با موضوع silent consonants شروع میکنه. بی صداهایی هستن که خونده نمیشن. مثلا در should حرف L رو میبینید cross out کرده، یعنی حذفش کرده، روش خط کشیده. ما نمیگیم should. و talk L رو دوباره شما باید اینجا cross out بکنید. talk. wrong به همین شکل Wش خونده نمیشه، نمیگیم were wrong. listen شما T رو نمیشنوید. half L رو نمیشنوید، نمیگیم half. اگر جرمن باشه ما میگیم half، ولی در بریتیش و امریکن ما صدای L رو نمیشنویم، میگیم half. dishonest صدای H رو نمیشنوید، نمیگیم dishonest که کسی که صادق نباشه، ریاکار باشه، dishonest هست. knowledge چه صدایی رو نمیشنوید؟ صدای K رو نمیشنوید، نمیگیم knowledge. صدای D رو هم نمیشنوید، K و D. design G رو نمیشنوید که ما بگیم که تلفظش بکنیم، بگیم design. whole W رو نمیشنوید، whole انگاری که فقط whole HOLE رو دارید میخونید. rhythm صدای H رو در اینجا نمیشنوید. doubt که در درس گفتیم B رو نمیشنوید، doubt. foreign صدای G رو نمیشنوید. و calm آرامش هست، L رو در اینجا calm نمیشنوید.
island به معنای جزیره. island صدای اس رو نمیشنوید. island. بعضی از دوستان این کلمه رو ایسلند میخونن. ایسلند درسته که اسم یک کشوری هست، اون همون آیسلند هست. ICELAND، یک سر یک کلمه. جزیره رو آیلند میخونیم. آی اسش اینجا خونده نمیشه، پس آیلند و آیسلند رو با هم اشتباه نگیرید. 246 listen and check میکنید، به نیتیو سپیکر گوش بکنید، ببینید چطور تلفظ میکنه و چک هم بفهمید که انجام دادیم. Part C 2.47 listen and repeat the sentences, try to copy the rhythm and to link the marked words. لینک کردن رو قبلا گفتیم، یه بار دیگه هم اشاره میکنیم، میگیم وقتی کلمه ای به حرف بی صدای کانسوننتی ختم بشه، مثال turn، اینجا ن داریم و کلمه بعدی ما با یه واول شروع بشه یا با یه صدایی شروع بشه، ما اینها رو به همدیگه لینک میکنیم، به عبارتی به همدیگه وصل میکنیم، انگار یک کلمه هست. مثل you must turn off. turn off انگار یک کلمه شده، نمیگیم you must turn off your phone. و فون رو اینجا میبینید phone on a plane. اینجا صدایی که میشنویم مهم هست. قبلا هم خدمتتون عرض کردم نگاه به نوشته نمی کنید، نگاه به روش نگارشیش نمی کنید که بگیم اینجا ای داره بعد نمیتونیم به آ وصلش بکنیم. نه، فون به ن ختم میشه. کلمه بعدی هم با کلمه بعدی هم که آن هست، ما صدای آ رو میشنویم، پس ن رو به آ وصل میکنیم، میگیم your phone on non انگار شنیده میشه. non a plane your phone on a plane، به این شکل. you should only د رو به او وصل کنید. should only call him in. him امش به ای وصل میشه، صدای ای نه به آی. call him in an emergency. نه به ا وصل میشه و نه بعدی به emergency وصل میشه. call him in an emergency. we have to leave at 11. leave و به ا، ت به ای وصل میشه. at 11. leave at 11. بقیه هم به همین شکل گوش کنید به فایل صوتی، لینک رو انجام بدید. برای چه کار خوب هست؟ برای اینکه لهجه‌تون، روش بیانتون، اینتونیشنتون شبیه یک نیتیو سپیکر بشه و بهتر بتونید فلوئنت صحبت بکنید. Part D. Read the definition of manners. Then make sentences using should or shouldn't for something that you think is a question of manners, and with must or must not or have to for something that is a law or rule. definition manners رو بخونیم. definition گفتیم معنا هست، توضیح هست. manners رو در اینجا آورده توضیح داده. بعد بیاید جمله های پایین رو تغییر بدید و در مورد صحبت بکنید. should و shouldn't رو برای چیزی که فکر میکنید که نشان دهنده ضوابط اخلاقی هست، خوب هست و بد هست رو بیایید بگید. و must و must not و have to رو که اجبارها رو داره نشون میده و نهی کردن ها هست و مربوط به قانون و مقررات میشه، بیایید استفاده بکنید با این جمله ها. manners رو در اینجا definitionش رو میاره. manners استرس رو ببینید در قسمت M هست، صدا ا، صدای شعا بعدی بعد از N و RZ داریم. manners plural هست. noun a way of behaving that is considered acceptable in your country or culture. یک روش رفتاری هست که is considered ملاحظه میشه acceptable قابل پذیرش is acceptable قابل پذیرش هست در کشور شما یا در فرهنگ شما. این میشه manners. manners یعنی آداب یا نزاکت چیزی رو داشتن. بریم قسمت پایین. Turn off your phone in a theater. خب برای این جمله از should استفاده میکنید یا shouldn't و یا have to or must. بسته به فرهنگی که ما داریم ما میتونیم از should, shouldn't, have to, must و یا must not استفاده کنیم. به عنوان مثال میگیم you must turn off your phone in a theater و یا you have to turn off your phone in a theater. و همینطور پایینتر you should turn off your phone in a theater یعنی بهتره، این نظر منه و فکر میکنم. حالا اگر قانون باشه میگید you must turn off your phone و یا you have to turn off your phone. اینطوری حالت قانونیش بهتره با have to بگیم. talk loudly on your phone in public. بلند صحبت کردن با تلفنتون در مکانهای عمومی. you must not talk loudly on your phone in public. نباید در مکانهای عمومی بلند با تلفنتون صحبت کنید. send text messages when you are driving. در درس‌های قبلی کار کردیم. نمیگید you don't have to send. You don't have to send یعنی که
لازم نیست وقتی رانندگی میکنید تکست بفرستید، پیام بفرستید. اگر بگید you shouldn't send، خب نظر شماست. اگر میگید you must not send text messages یعنی که دارید قانونی رو بیان میکنید. این کار نباید انجام بشه. You must not send text messages when you are driving. Reply to a message on your phone while you are talking to somebody face to face. وقتی داری با کسی چهره به چهره صحبت میکنی، talking to somebody face to face، reply بکنی به یه مسیج، به یه پیامی پاسخ دادن، reply کردن هست. You shouldn't. میتونید بگید you shouldn't reply to a message on your phone while you're talking to somebody face to face. بهتر این کار نکنی. Play noisy games on a phone in public. You must not play noisy games on a phone in public. بازی پر سر صدا رو در جمع انجام نمیدید. Use your phone at a gas station. You must not use your phone at a gas station. در پمپ بنزین از تلفنتون نباید استفاده بکنید. Video people on your phone without their permission. ویدیو کردن فعل هست، به معنی فیلم برداری کردن هست. بدون اجازه دیگران ازشون فیلم برداری بکنید. You must not video people on your phone without their permission. Set your phone to silent mode on a train. تلفنتون رو روی وضعیت silent بذارید در قطار. You should set your phone to silent mode on a train. بهتر این کار بکنید. Send or receive texts at the movies. You shouldn't do that, or you must not send or receive texts. نباید این کار رو انجام بدید. میتونید قانونی بگید و اینکه بگید you shouldn't. That's my opinion. Turn off your phone on a plane during takeoff or landing. این یک regulation هست و شما must رو باید بیارید و یا have to. You have to turn off your phone on a plane. تلفنتون رو در هواپیما during takeoff and landing، در طول زمان برخاستن و نشستن هواپیما باید خاموش کنید. You must turn off و یا you have to turn off your phone. خب به این ترتیب درس 4B قسمت 1 در اینجا به پایان میرسه. موفق و پیروز باشید. به نام خدا. Part 4 Reading. ادامه درس از Unit 4B American English File سطح 3. Imagine that you have been invited to visit your partner's family. Think of 3 things that you feel would be bad manners to do. manners رو در درس گذشته کار کردیم، گفتیم که آداب هست، حالا آداب مربوط به هر موقعیتی و از ما میخواد که تصور کنیم که به یه مهمانی دعوت شدیم. You have been invited. پاسیو هست. To visit your partner's family. پارتنر هم که قبلا گفتیم میتونه حالا نامزدتون باشه، میتونه همسرتون باشه یا حالا کسی که باش دوست هستید و یا در بحث تجاری شریکتون باشه. 3 چیزی که احساس میکنید که از آداب معاشرت هست و بد این کار رو انجام بدید چیا میتونن باشن؟ For example, using your phone at the dinner table, not saying please or thank you, و using bad language or saying that you don't like the food. کاری که بد هست استفاده از تلفن در موقع شام هست، نگفتن تشکر هست و لطفاً هست و اینکه از کلمات بد استفاده بکنید. using bad language یعنی بد صحبت بکنید و اینکه بگید که شما غذا رو دوست ندارید. saying that you don't like the food. Part B, read the article. Did Haiti do any of those things? What did she do wrong, according to Mrs. Bourne? Whose side would you take? خب متن رو بخونید و بعد ببینید که آیا هیدی هیچ کدوم از این کارها رو انجام داد و چه کار بدی رو به گفته خانم برن اون انجام داده و شما طرف کیو میگیرید. Whose side would you take? خب بریم متن رو با هم بخونیم. News online. 2 sides to every story. 2 سوی هر موضوع یا داستان، یعنی هر موضوع 2 سو داره، 2 پهلو داره. Everyone knows it can be difficult to get along with your in-laws, but for 29-year-old Haiti Withers, it may now be impossible. همه میدونیم که یا همه میدونن که ارتباط گرفتن و یا کنار اومدن با این-لاها سخت هست. این-لاز کیا هستن؟ این-لاز کسانی هستن که از طریق ازدواج با شما نسبت پیدا میکنن. پس خویشاوندان سببی شما هستن. مثل کی؟ mother-in-law, brother-in-law.
مادر زن، مادر شوهر، برادر زن و غیره، اینها in-laws هستن که پسوندهای این لا رو میگیرن. اما برای هیدی ویدرز 29 ساله که قبلا هم این رو گفتیم، 29 year old حالت صفت داره، نمیگیم 29 years old. هیدی ویدرز که اسم این خانم هست، it may now be impossible، حالا دیگه شاید حتی براش غیر ممکن هم باشه که بخواد باشون کنار بیاد. be impossible. Hedy was invited to spend a weekend with her fiancé Freddie's family at their house. هیدی دعوت شده بود، was invited حالت پسیو، to spend که صرف بکنه، بگذرونه یا سپری بکنه، the weekend تعطیلات رو with her fiancé Freddie's family با فیانسه‌اش که نامزدش هست. فیانسه یک کلمه خارجی هست، در انگلیسی اومده به معنای نامزد هست. دو تا فیانسه داریم، یه فیانسه با یه ای هست که این علامت رو هم روش داره و یه فیانسه با دو ای. فیانسه که یک ای داره من هست، مرد هست، پس فردی میتونه فیانسه باشه با حالت ای که اینجا آورده، تک ای هست. و فیانسه که دوتا ای داره همینجا این علامت رو روی خودش داره، یعنی روی ای دوم دیگه نداره، اون وومن هست، یعنی نامزدی هست که زن هست. فیانسه یک ای نامزد مرد هست، فیانسه دو ای نامزد زن هست. فردیز فامیلی خانواده فردی at their house تو خونهشون دعوت شده بود که با خانواده فردی تعطیلات رو بگذرونه. But soon after they returned home, Hedy received a very nasty email from Carolyn Byrne, Freddie's stepmother, criticizing her manners. اما به محض اینکه اونها برگشتن خونه، they returned home, Hedy received دریافت کرد a very nasty email، یک ایمیل خیلی تند یا آزاردهنده یا unpleasant، nasty به این معنا هست، از کارولین برن دریافت کرد که فردیز step mother میشه، مادر ناتنی فردی میشه. criticizing her manners که رفتارها و آداب هیدی ویدرز رو مورد انتقاد قرار داده بود. criticizing. وبسایت مجموعه زبان ایرانیان. خب در اینجا این متن ایمیل مادر ناتنیه هست که کارولین برن هست و میگه here are a few examples of your lack of manners. به هیدی میگه که چند نمونه یا مثال از فقدان ادب و نزاکت شما رو آوردم. When you are a guest in another person's house, you should not declare what you will and will not eat unless you are allergic to something. وقتی که مهمان هستی تو خونه یه نفر دیگه in another person's house, you should not declare یعنی بیان کردن، اعلام کردن و اظهار کردن. نباید اظهار کنی که what you will and will not eat، که چه چیزی رو میخوری و چه چیزی رو نمیخوری، مگر اینکه unless، اینجا unless به معنی مگر اینکه you're allergic to something، مگر اینکه به چیزی حساسیت داشته باشید. to be allergic to something. I'm allergic to something. For example, I'm allergic to garlic. من مثلا به سیر حساس هستم یا حساسیت دارم. You should not say that you do not have enough food. نباید بگی که غذات کافی نیست. You should not say that you do not have enough food. بعد از enough اسم میاریم و یه ساختار میسازیم. I don't have enough food. I don't have enough water, enough money. You should not start before everyone else. نباید قبل از دیگران غذا رو شروع کنی. You should not take extra helpings without being invited to by your host. Helping به معنای وعده یا پرس غذا هست. Extra helping یعنی وعده یا غذای اضافه هست. یه پرس غذای اضافه بکشی بیشتر از اون چیزی که اول گرفتید. You should not take extra helpings بدون اینکه از طرف میزبانتون دعوت شده باشید یا میزبانتون به شما تعارف کرده باشه. Without being invited to by your host. You should not lie in bed until late morning. نباید تا دیر وقت صبح توی رخت خواب بمونید یا دراز بکشید. You should have sent a handwritten note after the visit. You
have never written to thank me when you have stayed. باید یک دست نوشته یا یادداشت دست نوشته رو بعد از اون مهمانی می نوشتید به من. هیچ وقت بعد از اینکه تو خونه ما موندید شما چیزی برای من برای تشکر ننوشتید. Heidi was shocked and immediately sent the email on to some of her close friends. هیدی متعجب شده بود، غافلگیر شده بود. was shocked. این هم حالت پسیو داره. و بلافاصله ایمیل رو به چند تا از دوستان نزدیکش فرستاد. and immediately بلافاصله sent گذشته send هست. the email یعنی همین ایمیل رو حرف تعریف داره رو در درس گذشته کار کردیم. کدوم ایمیل؟ the email همین ایمیلی که خانم برن فرستاده بود. and send the email on. okay we send email to somebody. ما ایمیل رو به کسی میفرستیم. حرف اضافهش هم to هست ولی یه حرف دیگه هم داریم اینجا on. sent the email on to some of her close friends. این sent on به چه معنی هست؟ وقتی که یک چیزی رو دریافت میکنید، پیامی رو دریافت میکنید و به کسی دیگه اون رو میفرستید، یعنی forward میکنید تا اونها کاری روش انجام بدن یا اونها هم ببینن، send on میکنید. send on to. send an email on to somebody else. Surprised and amused, the friends forwarded it to other people. And soon the email had been posted on several websites with thousands of people writing comments about the mother-in-law. The friends کدوم دوستان هستن؟ همین دوستان. Her close friends. دوستان که surprised و amused شده بودن یعنی متعجب شده بودن و خوششون اومده بود. amused شده بودن. forward یعنی فرستادن، به جلو رسوندن، به جلو فرستادن و برای ایمیل یا مسیج یعنی به کسی دیگه این رو فرستادن. عین همون پیام رو. to other people اونو به بقیه به دیگر افراد هم فرستادن و and soon the email و به زودی این ایمیل had been posted بر روی چندین وبسایتس پست شده بود. with thousands of people writing comments about the mother-in-law و هزاران نفر در مورد این مادر ناتنی کامنتس های هم نوشتن. thousands of people writing comments که تفسیر هست، نظر هست در مورد این the mother-in-law که میدونید کی هست، خانم برن هست. خب adapted from the Daily Mail website و میریم سوال بالا رو هم با هم یه دور ببینیم، پاسخ بدیم. Part B, read the article. Did Heidi do any of those things? آیا هیچ کدوم از اون کارها رو انجام داده؟ We say yes. She did some of those things. Well, what did she do wrong according to Mrs. Byrne? And whose side would you take? این رو که با خودتون برمیگرده و what did she do wrong رو با هم پاسخ میدیم. She told Mrs. Byrne food that she liked and disliked. She said she didn't have enough food. She started eating before everyone else. She helped herself to more food before Mrs. Byrne had offered her more. She stayed in bed late and she didn't send a handwritten card after the visit. کارهایی بود که هیدی ویدر انجام داد. میریم ادامه درس قسمت C. Find words or phrases in the article that mean. definition های اینجا هست. 7 definition داریم، تعریف داریم. The first one is a noun. یک اسم هست از part of speechش. A man to whom you are going to be married. مردی که قرار شما باهاش ازدواج کنید. To whom مفعولی هست، قرار باهاش برید ازدواج بکنید. To be married. fiancé هست، همونطور که عرض کردم خدمتون. همین فیانسه که در متن داشتیم. one e برای مرد، double e برای زن. تلفظش هم هر دو دقیقاً به یک شکل هست. دو حالت تلفظ داره، fiancé و یا fiancé. Number 2 adjective unpleasant. ناخوشایند، تند و آزاردهنده هست. nasty nasty. Number 3 is a verb saying what is bad or wrong with somebody or something. خب اگر بخواید بگید که چیزی بد هست در ارتباط با کسی یا چیزی، شما criticize میکنید، نقد میکنید. criticize.
I criticized him. من اون رو نقد کردم، انتقاد کردم ازش. Number 4, noun, not having enough of something. وقتی که از چیزی به اندازه کافی نداشته باشید، lack، فقدان هست. lack of manners رو در متن داشتیم. فقدان ادب و نزاکت بود. Number 5, noun, a person who you invited to your house. اسم هست. کسی رو که شما به خونتون دعوت کردید. A guest. G-U-E-S-T. Number 6, noun, a person who receives a visitor. کسی که یک ملاقات کننده رو میپذیره یا guest رو میپذیره. As a host. یک میزبان هست. H-O-S-T. Number 7, verb, sent an email or message you received to another person. ایمیل یا پیامی رو که شما دریافت کردی به کسی دیگه بفرستی forward میکنید. forward استرسش هم روی قسمت اول هست. forward. خب این قسمت رو انجام دادیم. میریم قسمت بعد که نوت گرامر هست. should have. should have. We use should have to talk about something that happened in the past that you think was wrong. For example, you should have written me a thank you letter. You didn't write to me. I think this was wrong. should have یه ساختاری هست که ما در مورد گذشته استفاده میکنیم. یعنی وقتی میخوایم بگیم که تو باید این کار رو میکردی ولی در واقع نکردی، اون کار رو انجام ندادی، از should have استفاده میکنیم. مثلا میگیم you should have told me. تو بایستی به هم میگفتی. It means you didn't tell me. به این معنا هست که به من نگفتی. You should have stopped him. باید جلوشو میگرفتی. جلوی اون آدم رو میگرفتی ولی نکردی. You didn't do that. این کار رو نکردی. You didn't stop him. در مثال این قسمت هم که از متن آورده شده You should have written me a thank you letter. بهتر بود یا باید برای من یه thank you letter یا نامه تشکر می نوشید. You didn't write to me به این معنا هست به هم ننوشتی. I think this was wrong. اشتباه کردی. پس should have رو به این شکل استفاده میکنیم. قرار بود کاری انجام بشه و باید انجام میشد و نشده و شما دارید میگید که این کار رو باید انجام میدادی اما ندادی. فقط از ساختار should have استفاده میکنی و نیازی هم نیست بگید دوباره you didn't do that. مثلا در مثال اولی که عرض کردم خدمتتون شما کافیه فقط بگید you should have told me. You should have told me. بایستی به هم میگفتید و دیگه نیاز نیست بگید but you didn't tell me. همون جمله اول کفایت میکنه. You should have told me یعنی باید به هم میگفتی و در پس خود این جمله این معنای دیگه هم هست که ولی به هم نگفتی. خب این هم از should have. بریم قسمت بعد. Part D. Now read some of the comments that were posted on the internet. Write H next to the ones that support Haiti and C next to the ones that support Carolyn. خب حالا بیاین کامنت هایی که پست شده روی اینترنت رو بخونیم. posted were posted حالت پسیو داره یعنی کسایی دیگه اومدن پست کردن. on the internet قبلا هم عرض کردم خدمتتون چیزی که روی اینترنت انجام بشه on the internet. حرف تعریف د رو هم داریم. اینترنت رو هم ببینید با آی کپیتال نوشته شده. کاری که باید انجام بدیم این هست که بعد از هر کامنتی باید ما اینجا H بنویسیم اگر اینها در سپورت هیدی هست. اگر اینها در سپورت هیدی هست، در حمایت از هیدی هست H بنویسید و اگر در سپورت کارولین هست C بنویسید. Number 1, Mrs. Burns says Haiti should have sent a handwritten thank you note. However, she sends this letter by email. We are in the 21st century. Nobody sends handwritten letters anymore. Mrs. Burns میگه هیدی باید یه handwritten thank you note می نوشت. یه یادداشت تشکر دستنویس handwritten میفرستاد. should have sent در بالا گفتیم قسمت نوت گرامر باید میفرستاد. این به این معنا هست که نفرستاده و ادامه میده. however اگرچه she sends this letter by email خودش میاد این نامه رو با ایمیل میفرسته. ما توی قرن 21 هستیم. In the 21st century. Century به معنای قرن. Every 100 years is a century. و در قرنی بودن. In the 21st. اینجا عدد ترتیبی داریم. In the 21st century. ST برای first هست. اگر 22nd باشیم که امیدوارم برسیم باید to و
nd داشته باشیم. Nobody sends handwritten letters anymore. هیچ کس دیگه نامه دستنویس نمیفرسته. خب این رو براش H میزنید. This one supports Haiti. And number 2, why do we hear nothing about Freddie's role in all this? Why didn't he prepare Haiti? چرا اصلا ما نقش فردی رو تو همه این موضوعات نمیبینیم؟ چرا نمیشنویم چیزی به این شکل هست؟ چرا اون هیدی رو آماده نکرد؟ Why didn't he prepare Haiti? He must know what his stepmother is like. اون باید بدونه که stepmother یا مادر ناتنیش چطوری هست. What his stepmother is like. گفتیم این like به چه معنایی هست؟ دوست داشتن نیست. حالت پروپوزیشنش هست و میگیم که به چه شکلی هست، یعنی از لحاظ اخلاقی به چه شکلی هست. He could also have prepared his family by telling them about any eating problems his friend has. اون همچنین میتونستش آماده بکنه خانوادش رو. Could have prepared مثل همون should have prepared هست. Should have prepared باید آماده میکرد. Could have prepared رو اضافه بکنید به ساختاراتون. میتونست آماده بکنه خانوادش رو با گفتن همه مشکلات غذایی دوستش. Any eating problem his friend has. مشکلاتی که اون داره. Number 2 is H is supporting Haiti. Number 3, the email was a private communication. I don't think Haiti should have sent it on to her friends. ایمیل یک ارتباط شخصی بود. The email این ایمیلی که استفاده شده حرف تعریف داره. Private خصوصی بوده. Communication هم که ارتباطی هست. یک ارتباط خصوصی و شخصی بوده. فکر نمی کنم Haiti should have sent it on to her friends. فکر نمی کنم درست بوده باشه که هیدی این رو به دوستاش بفرسته. It makes me think that Mrs. Byrne might be right about her bad manners. این باعث میشه که من فکر کنم که خانم برن احتمالاً در مورد رفتارهای بد هیدی حق داشته. Mrs. Byrne might be right about her bad manners, about Haiti's bad manners. So این در پشتیبانی کرولین هست. C میتونید بذارید اینجا. Number 4. The stepmother seems to be extremely jealous of Haiti. Stepmother مادر ناتنی. The stepmother این مادر ناتنیه. Seems to be به نظر میرسه که باشه extremely بی نهایت خیلی زیاد. To be jealous of Haiti به هیدی حسادت میکنه. To be jealous of somebody. She's jealous of me. اون به من حسادت میکنه. Maybe she wants to keep Freddie all to herself. شاید میخواد که فردی رو سمت خودش نگه داره. کلاً به سمت خودش بکشه. If I were Haiti, I would leave him. اگه من جای هیدی بودم I would leave him. ترکش میکردم. یعنی فردی رو ترک میکردم. ساختار شرطی نوع دوم. If I were Haiti. اگر من به جاش بودم. were رو هم به جای was میاریم چون حالت گرامری صحیحش این هست که بگیم if I were چون حالت واقعی نیست. من جای فردی من جای هیدی نیستم و این خانم یا این کسی که اون نوشته جای هیدی نیست. I would leave him. قسمت دوم با would. من اون رو ترکش میکردم. Number 4 در حمایت هست هیدی هست. H میذارید. It supports Haiti. Number 5. The mother-in-law may have a few good points, but she should have spoken to Haiti face to face and not sent her an email. The mother-in-law این مادر شوهر ممکنه که یه سری نکاتش درست باشه یا نکته‌های خوبی یا چند تا نکته خوبی داشته باشه توی حرفاش، اما she should have spoken اما بهتر بود صحبت میکرد to Haiti face to face چهره به چهره از روبرو میشست باش صحبت میکرد اما نکرده. She should have spoken but she didn't speak and not send her an email و نه اینکه بهش ایمیل بفرسته. So this one supports Haiti and Caroline. H and C or C. 6. I think that the one with the extremely bad manners is Mrs. Byrne. من فکر میکنم که اونی که بی نهایت بی ادب هست بی نزاکت هست Mrs. Byrne هست. I think
that فکر میکنم که the one with اونی که این حالت رو داره the extremely bad manners is Mrs. Byrne. خب مشخصه که this is against Carolyn and it supports Hades. Number 7. Mrs. Byrne, I agree with every word you say. Young people just don't have any manners nowadays. I hope Freddie comes to his senses and finds someone better. خانم برن، من با تمام چیزهایی که گفتید موافق هستم. I agree with every word you say. Young people, جوانا, just don't have any manners nowadays. امروزه هیچ آداب و نزاکتی ندارن. امیدوارم فردی سر عقل بیاد و یک کس بهتر دیگه رو پیدا بکنه. Comes to his senses براتون شاید جدید باشه، یعنی که به سر عقل بیاد، فکرشو به کار بندازه. This one supports Carolyn. Part E. Write your own comment. Then compare with a partner. Do you agree? خب با دوستتون یا با کسانی که زبان کار میکنید شما هم کامنتاتون رو بنویسید. یه دونه در حمایت از کارولین بنویسید و یه دونه هم در حمایت از هیدی بنویسید. بعد با دوستتون بیاید مقایسه بکنیم. و اما در Part F Communication The Big Day Page 105 Read about what Heidi and Freddie did next. میریم این قسمت رو با هم ببینیم. اگر توضیحی لازم داشته باشه بگم خدمتتون. خب قسمت کمیونیکیشن رو یه توضیح گذرا بدیم و بریم. The big day یعنی روز مهم هست که wedding day هست. Students A و B با همین کار رو انجام بدین. Read a newspaper article about what happened at Heidi and Freddie's wedding. یه آرتیکل تو نیوزپیپر اومده، بخونید ببینید که در عروسی هیدی و فردی چه اتفاقی افتاد. What happened at حرف اضافهش در این مراسم، در مراسم عروسی. و هیدی and Freddie's wedding نفر دوم آپوستروفی اس مالکیت رو گرفته. و do you think they behaved well or badly؟ فکر میکنید که اونا خوب رفتار کردن یا بد رفتار کردن؟ که well or badly هم میدونید اینجا حالت قید داره. why News online, two sides to every story. دو سوی هر موضوع یا داستان. What happened next? بعد چه اتفاقی افتاد؟ By News Online reporter, yesterday Heidi Withers married Freddie Byrne in a $40,000 ceremony at St. Mary the Virgin Church. خب مشخص هست که هیدی ویدر با فردی برن در یک مراسم $40,000 در سنت مری ویرجین چرچ ازدواج کرد، عروسی کردش. و it was followed by a reception یعنی مراسم مهمانی یا ضیافت هست. followed by به دنبالش این بوده at a 900-year-old castle در یک قلعه 900 ساله این کار انجام شد. however اگرچه there was no sign of Carolyn, Freddie's stepmother, the woman who was ridiculed for the email she sent Heidi. اگرچه هیچ نشانی از کارولین که فردیز step mother بوده، مادر ناتنی فردی بوده، زنی که the woman who ضمیر موصولی زنی که was ridiculed حالت پسیو مورد تمسخر قرار گرفت for the email she sent Heidi به خاطر ایمیلی که به هیدی فرستاد. she and her husband Edward, Freddie's father, were not invited. اون یعنی همین خانم کارولین و her husband Edward و شوهرش ادوارد Freddie's father که پدر فردی بود were not invited دعوت نشده بودند. Heidi arrived almost 25 minutes late for the ceremony which was due to begin at 2:45 p.m. هیدی تقریباً 25 دقیقه برای مراسم دیر رسید which was due که این مراسم قرار بود در ساعت 2:45 دقیقه بعد از ظهر شروع بشه. was due to قرار بود که بشه. Perhaps, as Carolyn suggested was her habit, she had been in bed until the last possible minute. احتمالاً همونطور که کارولین اظهار کرده بود، suggested اینجا به معنی اظهار کرد، was her habit عادتش بوده. این عادت این خانم بوده که she had been in bed حالت past perfect توی رخت خواب بوده until the last possible minute تا دقیقه آخر که امکانش داشتم توی رخت خواب خوابیده بوده. She arrived at the church with security guards holding umbrellas to prevent onlookers from seeing her and with her head covered.
اون چطور به کلیسا رسید؟ She arrived at the church. گفتیم برای مکانی رسیدن arrive at. به شهر رسیدن arrive in. With security guards. با محافظان امنیتی رسید که holding umbrellas. که چترهایی رو بالای سرش نگه داشته بودن to prevent onlookers. که جلوگیری بکنن از onlookers یعنی اون ناظرین، کسانی که بیرون هستن و نگاه میکنن. From seeing her. اینکه اون رو نبینن. And with her head covered. و سرش رو هم پوشونده بودن. This is a well-known tactic for celebrities, but for a 29-year-old secretary, it seemed, in the words of one onlooker, a bit ridiculous. این یه تاکتیک یا شیوه well-knownی هست، مشهوری هست، شناخته شده هست برای سلبریتی ها. اما برای یه سکرتری 29 ساله به نظر می رسید، به قول یکی از اون آنلوکرها، از اون ناظرینی که اونجا بودن، a bit ridiculous. به نظر یه مقداری مسخره می اومد. Edward and Carolyn admitted to being disappointed at not receiving an invitation. ادوارد و کارولین که میشناسید، پدر و مادر، حالا مادر ناتانی و پدر خود فردی، تایید کردن که disappointed شده بودن به خاطر دریافت نکردن دعوتنامه. Being disappointed at not receiving an invitation. They spent the weekend on vacation with friends. اونها تعطیلات آخر هفتهشون رو با دوستاشون تو تعطیلات گذروندن. They spent. They have had no contact with the couple since the saga began and did not even know the date of the wedding. از زمانی که the saga که این حماسه، حالا اسمش رو میذاره، از این زمانی که این حماسه شروع شد اونها هیچ تماسی با with the couple نداشتن، با این زوج نداشتن. They have had no contact present perfect هست و did not even know و حتی نمیدونستن the date of the wedding. تاریخ روز عروسی رو هم نمیدونستن. خب این قسمت رو با هم کار کردیم. میتونید در موردش صحبت بکنید، به سوالات بالا پاسخ بدید و با دوستاتون کار بکنید. متن بسیار خوبی هست. برمیگردیم به پیج 41 ادامه درسمون Part 5 listening. Part 5 listening. A. 2.48. Listen to Carolyn Halloran, who is meeting Jason Wynn, talking about the differences between Burmese manners and American manners. What was their problem when they first met? How have they managed to solve their differences about manners? خب قرار که به کارولین هالوران گوش بکنیم که جیسون وین رو میبینه، ملاقات میکنه و در مورد تفاوت‌های بین آداب و نزاکت‌های برمه‌ای ها که کشور برمه و میانمار هست و آمریکایی ها. وقتی که اولین بار هم دیگر رو ملاقات کردن مشکلشون چی بود؟ چطور اونها تونستن تفاوت‌های خودشون رو در ارتباط با آداب و معاشرت بیان مشکلاتش رو برطرف بکنن یا حلش بکنن. خب قبل از اینکه درس رو با هم ادامه بدیم شما باید به فایل صوتی 248 گوش کنید، نکات مبهمش رو در بیارید و نکات مهمش رو یادداشت بفرمایید و بتونید به سوال قسمت B پاسخ بدید، true falseش رو هم انجام بدید. اگر تونستید این کار رو انجام بدید که خیلی خوب هست. بعد از اون ما میریم فایل صوتی رو پخش میکنیم با همراه متنش. شما میتونید اون زمان فایل رو پلی بکنید و ببینید و بعد هم که اگر نکات مبهم هست، مشکلی اگر هست یا نکات گرامری و نکات وکبی هست، اونجا بنده در خدمتون خواهم بود، صحبت میکنیم. خب فعلا میتونید فایل رو پاز بفرمایید و تمرین رو خودتون انجام بدید و گوش کنید. 2.48. I always thought that good manners were good manners wherever you were in the world. But that was until I met my boyfriend Jason, who is from Burma, also known as Myanmar. We met in upstate New York when we were both students in college. When we first got to know each other, we were always surrounded by a group of friends. I liked Jason because he was funny and kind, and I could tell he liked me, but we never spent any time alone. The first time I suggested that we hang out without our friends, he said no without an explanation, which I thought was kind of rude. My feelings were hurt, so I didn't talk to him as much. The next time I saw Jason in our big group, he was just as friendly and happy as usual. I was confused. Finally, I asked him why he wouldn't hang out with me.
He apologized, and then he told me that in Burma, it's custom to date in a group situation. Since he had only been in the U.S. for a few years, he was still having trouble navigating the two cultures he lived in, the more reserved Burmese culture and the more open American culture. A few months later, after we started dating, I asked him why he never responded to my cute romantic Facebook posts with more than cool or thanks. It seemed weird to me that his responses weren't romantic. And honestly, I was a little jealous of the sweet posts my American friends' boyfriends left on their Facebook pages. But Jason told me in Burma, it's considered bragging to express your feelings in public, especially on a social networking site. He didn't want his family and friends to think he was bragging about his American girlfriend. From an American point of view, I thought he was being a bit cold. However, from a Burmese point of view, he was actually being respectful. As confused as I was about what's considered good and bad manners in Jason's culture, he felt the same way about American culture. He thought it was bad manners to refer to have a best friend, and he would argue with me whenever I called my friend Rachel my best friend. Jason said there is no such thing as a best friend in Burmese culture. There are only close friends. It would be inconsiderate to name one person as a best friend because your other friends would feel offended. Anyway, we've been together for 2 years, and we still have disagreements. But we've learned that as long as we're a couple, we'll never completely agree about whether our manners are good or bad, and that most importantly, it's okay to agree to disagree. خب در صفحه 125 هستیم. در متن 248 ما we met in upstate New York. upstate یعنی قسمت شمالی یک ایالت. upstate New York در قسمت شمالی نیویورک و در برابرش downstate که قسمت جنوبی ایالت هست. مثلا I live downstate. من در جنوب ایالت زندگی می کنم. و we first got to know each other. اولین باری که با همدیگه آشنا شدیم هست و we were always surrounded by a group of friends. surrounded by یعنی احاطه شدن توسط، و اینجا ما همیشه توسط یک گروهی از دوستان احاطه می شدیم. در ستون بعدی در قسمت my feelings were hurt یعنی احساساتم جریحه دار شد. my feelings were hurt و I was confused گیج شده بودم. و در قسمت پایین در پاراگراف بعدی since he had only been in the US for a few years he was still having trouble. ادامه متن اینجا since از زمانی نیست، اینجا یعنی از آنجایی که اون فقط چند سالی بود که در ایالات متحده بود. since اینجا به این معنا هست since he had only been، از اونجایی که اون فقط یه مقدار در ایالات متحده بوده، مدت کمی. و having trouble navigating the two cultures، حالت هدایت کردن این دو فرهنگ براش مشکل بود و دوچار مشکل بود. و the more reserved Burmese culture، reserved اینجا به معنای درونگرا بودن هست، با کسی ارتباط نگرفتن هست، تو خودت بودن هست reserved. دو پاراگراف بعد با جیسن شروع میشه. it is considered، به این شکل ملاحظه میشه، در نظر گرفته میشه bragging to express your feelings in public. در برمه دوستش میگه که این حالت اغراق آمیزه یا خودستایی هست که احساساتت رو در عموم بیایی بیان بکنیم. و from an American point of view، از دیدگاه یک آمریکایی و یا از یک دیدگاه آمریکایی اگر به این قضیه بخوای نگاه بکنید. و یک پاراگراف هم مونده به آخر که it would be inconsiderate. considerate inconsiderate متضاد همدیگه هستن. inconsiderate به معنای بی ملاحظه بودن هست. would feel offended. offended یعنی که رنجیده خاطر شدن، احساس رنجیدگی کردن هست. خب این متن رو، قسمت های مهمش رو گفتم خدمتون. مطمئن هستم که از عهده این متن برمیایید. فقط خواستم کمکی کرده باشم در این قسمت. برمیگردیم به متن اصلی. Okay, mark the sentences true or false. Number 1, Jason thought Caroline was rude when she asked him to hang out with her. جیسن فکر میکرد کارولین گستاخ بود وقتی که از
جیسن خواست با اون بگرده و با اون ارتباط داشته باشه. To hang out یعنی با هم گشتن. False. Caroline thought Jason was rude. Caroline فکر میکرد که جیسن رود و گستاخ بوده. Number 2. In Burma, it is okay to spend time alone with someone at the beginning of a romantic relationship. در برمه مشکلی نیستش که وقتی که اولین بار کسی رو میبینید در تنهایی باش یک ارتباط رمانتیکی داشته باشید در آغاز این ارتباط. False. In Burma, it is the custom to date in large groups. این رسم هست یا عرف هست که در برمه در گروه های بزرگ بیای این ریلیشنشیپ رو داشته باشی یا دیت رو داشته باشی، یعنی در حضور دیگران باشه. Number 3. Burmese culture is not as open as American culture is. فرهنگ برمه‌ای به اندازه فرهنگ امریکن اوپن نیست. True. Number 4. Jason wrote long responses to Caroline's Facebook romantic posts. آیا جیسون پاسخهای طولانی در پست های رمانتیک فیسبوک کارولین نوشت؟ False. He wrote very short responses. پاسخهای خیلی کوتاه داد. Number 5. Caroline wants Jason to stop bragging about their relationship to his friends and family. کارولین از جیسن میخواد که در مورد ارتباطشون جلوی دوستاش و خانوادش اینقدر مبالغه نکنه و زیاد صحبت نکنه. False. Jason didn't talk about Caroline at all to his friends and family. جیسن اصلا در مورد کارولین با دوستاش و فامیلیش هیچ صحبتی نکرده. Number 6. Jason sometimes gets confused about good and bad manners in the US. جیسن بعضی وقتا درباره آداب و معاشرت یا اتیکت های اخلاقی خوب و بد توی ایالات متحده گیج میشه. True. Number 7. Caroline and Jason don't argue about manners anymore. کارولین و جیسن دیگه در مورد آداب و نزاکت دیگه با هم دیگه بحثشون نمیشه. False. They still have disagreements. اشتباه هست، اونا هنوز هم با هم دیگه توافق ندارن. خب این قسمت انجام شد. Part C. What would people from your country do in these situations? مردم کشور شما توی این وضعیت ها چه کاری رو انجام میدادن که میتونید در مورد این موضوع صحبت بکنید. Part 6. Speaking in groups talk about each thing in the good manners questionnaire. Do you think it's good manners, bad manners, or not important or not necessary? Why? خب این رو به صورت گروهی میتونید انجام بدید و یا شخصی انجام بدید در ارتباط با کوئسشنری که پرسشنامه good manners که در پایین اومده. فکر میکنید که good manners هست، bad manners هست، مهم نیست و یا اصلا اهمیتی نداره. چرا؟ مثلا I think it's very rude to criticize the food if you are in somebody's house. فکر میکنم که خیلی گستاخانه است که بخوای در مورد غذا انتقاد کنی اگر توی خونه کسی هستی. و یا I think it depends. خیلی خوب شروع کرده. فکر میکنم بستگی داره. I think it depends. It's okay if you know the person very well or if it's a member of your family. مشکلی نیست اگر شما اون فرد رو خیلی خوب میشناسید، یعنی ارتباط نزدیکی دارید باشون، و یا اینکه یکی از اعضای خانواده شما باشه. For example, it's your sister or your brother's house. خب کاری که باید انجام بدیم، بریم قسمت پایین good manners bad manners questionnaire رو ببینیم، یک نگاهی میندازیم و بتونید در مورد این موضوع صحبت کنید. حتما این کار رو انجام بدید، با صدای بلند نظر خودتون رو بگید. I think, I agree, I don't agree, in my opinion، و یا مثل این قسمت I think it depends or it depends on با حرف اضافهش بیاید صحبت بکنید. Good manners bad manners not important. When you're invited to somebody's house، وقتی به خونه کسی دعوت میشید، criticize the food. For example, if it's too cold, salty, etc. میتونید چک بزنید، در مورد صحبت بکنید. Is it good manners, bad manners, not important? و یا you take a present. هدیه‌ای میگیرید میبرید. Write an email to say thank you. یه ایمیل تشکر مینویسید بعد از مهمانی. You arrive more than 10 minutes late for lunch or dinner. بیش از 10 دقیقه برای نهار و یا شام دیر میکنید که اینها باید در مورد صحبت بکنید. مثلا در بعضی از کشورها مثل جرمنی خیلی بد هست که شما بیش از 10 دقیقه دیر کنید برای لانچ یا دینر. باید حتما تماس بگیرید. When greeting people, use more formal language when speaking to an older people. When greeting people، وقتی که دارید با کسی سلام و احوال پرسی میکنید، use more formal language when speaking to an older person. وقتی کسی از شما سنش بیشتره،
از زبان فرمالتر یا رسمیتر بیشتری استفاده میکنید. Okay? This is good manners. Bow to a woman when you meet her for the first time. وقتی یه خانمی رو برای اولین بار میبینید حالت تعظیم میکنید یا سرتون رو خم میکنید. Use your partner's parents' first names. خب وقتی که greeting میکنید از اسم کوچیک والدین پارتنرتون یا حالا اون دوست پسر یا دوست دختر یا نامزدتون استفاده میکنید، یعنی اونها رو با نام کوچیکشون خطاب میکنید. Good manners, bad manners or not important. و when you are having a meal with friends in a restaurant، وقتی که یک وعده غذایی رو با دوستانتون توی رستوران دارید، you leave your cell phone on silent on the table in front of you. تلفنتون روی حالت سایلنت در جلو خودتون قرار میدید. You answer or send a text or message. تماس‌های تلفنیتون جواب میدید و یا تکست مسیج میفرستید و make a phone call یا اصلا تماس برقرار میکنید. Men and women a man's role. خب مردان و زنان، نقش یک مرد. Pay for the meal on a first meeting. در اولین جلسه دیدارتون شما پول رو پرداخت میکنید. نقش یک مرد رو داره میگه. Wait for a woman to go through the door first. صبر میکنید که خانم از در اول عبور کنه، حالا وارد یا خارج بشه. Accompany a woman home. Accompany یعنی همراهی کردن و با اون خانم رفتن. آیا با اون خانم تا خونه میرید، میرسونیدش؟ On social networking sites، در سایت های اجتماعی، شبکه های اجتماعی. Post a private message or conversation on an internet site. آیا میاد یه پیام خصوصی رو یا یک مکالمه خصوصی رو بر روی سایت اینترنتی پست میکنید، قرار میدید؟ Post an embarrassing photo or video clip of a friend without asking his or her permission. آیا میاد یک عکس یا ویدیو کلیپ که خجالت آور هست از یه دوستتون هم هست رو بدون اجازه اون میارید پست میکنید روی اینترنت؟ Post all the details of your breakup with a partner. آیا میایید همه جزئیات اون قهرتون که با دوستتون داشتید یا پارتنرتون رو داشتید میایید روی اینترنت قرار میدید؟ Details US هست و details که استرس روی D هست بریتیشش هست. خب اینها رو در ارتباط با good manners, bad manners و not important خیلی موضوع گسترده‌ای هست، میتونید در مورد صحبت بکنید و فکر میکنم شاید بشه 1 ساعت در مورد کل این موضوع ها، چون باز میشه هر کدوم از اینها، صحبت بکنید و پیشنهاد میکنم کار رو حتما انجام بدید. به این ترتیب یونیت 4 به پایان میرسه. تا جلسه بعد که ریویو اند چک یونیت 3 و 4 رو با هم داریم. موفق و مؤید باشید. به نام خدا و با عرض سلام خدمت همه شما عزیزان. ریویو اند چک مربوط به یونیت 3 and 4 کتاب سطح 3 امریکن انگلیش فایل رو با هم میخوایم انجام بدیم. با گرامر شروع میکنیم. Circle A, B or C. Number 1. I walk to work. من پیاده میرم سر کار. It's than driving. It's healthier than driving. از رانندگی کردن سالم تره، یعنی پیاده رفتن از با ماشین رفتن سالم تر هست. healthy، healthier، comparative هست. قبل از than ما صفت comparative داریم، مقایسه‌ای داریم. healthier. اینجا هم یه healthier داریم در قسمت A، ولی علاوه spelling صحیح نیست. گفتیم وقتی که کلماتی مثل healthy، friendly و غیره داشتیم در انتها y داشتن، y رو برمی‌داریم IER براش میذاریم. از healthy هم که saaختار اشتباهی هست، مناسب اینجا نیست. Number 2. Riding a bike isn't. People think. Riding a bike isn't as dangerous as people think. دوچرخه سواری یا سواری با دوچرخه اونقدری که مردم فکر میکنند خطرناک نیست، یا به اون اندازه که مردم فکر میکنن خطرناک نیست. As dangerous as. در بین ساختار as اینجا ما یه صفتی رو داریم، داریم مقایسه میکنیم. میخوایم بگیم به اون اندازه خطرناک نیست. میخوایم بگیم خطرناک هست is as dangerous as به اون اندازه که مردم فکر میکنن. میخوایم بگیم نیست isn't. پس not رو با ساختار as میاریم و بعدش صفت و بعد دوباره as و ادامه جمله. گزینه های بعدی هم که اشتباه هستن. Number 3. This is the worst time of day for traffic jams. This is the worst time of day. این بدترین زمان روز برای راهبندان هست، ترافیک هست.
This is the worst. The worst superlative هست. حالت برترین هست. صفت عالی هست. bad نمیتونیم بگیم. bad از اون استثناء هست. bad, worse حالت comparative و the worst بدترین. the worst هم نداریم، گزینه B اشتباه هست. خب پس the most bad نداریم و گزینه C صحیح هست. traffic jams هم که میدونید traffic اسمی هست که uncountable، با جم که میاد traffic jam میتونیم بگیم traffic jams اگر خواستیم حالت جم بگیم، راه بندان ها یا ترافیک ها. 4. My wife is a much safer driver than I or me. هر دو گزینه صحیح هست، یعنی گزینه A و B میتونه صحیح باشه. همسر من، خانم من راننده ایمنتری هست، یعنی ایمنتر رانندگی میکنه. much safer بیشتر از من ایمن هست. than I و یا than me. میتونیم از این object pronoun استفاده کنیم، گفتیم قبلا than me. و اگر هم خواستیم از I استفاده بکنیم، subject استفاده بکنیم، معمولا باید اون حالت فعل کمکیه رو هم بیاریم، auxiliary رو بیاریم، بگیم then I am. اما به این شکل هم گفته میشه. پس گزینه A و B صحیح هست. Number 5. What a beautiful day. خب what a beautiful day نمیتونیم بگیم what beautiful day و یا what an beautiful day که an کلا رد هست به خاطر اینکه حرف صدادار یا صدای اینجا نداریم و ساختاری که بخوایم از چیزی تعریف بکنیم مثلا میگیم what a beautiful day, what a nice man, what a beautiful girl. به این شکل استفاده میکنیم. what رو میاریم حرف تعریفمون، صفت و بعد اون اسم اون صفت. Number 6. I never drink coffee after dinner. با وعده‌های غذایی گفتیم که حرف تعریف در رو نمیاریم، یعنی گزینه A صحیح هست. ان که کلا اشتباهه. در رو هم که گفتیم قبل از شام، نهار و صبحانه، breakfast و لانچ و دینر نمیاریم حرف تعریف در رو. Number 7. Are usually good language learners. The women و woman تلفظ ها the women و woman. مشخصه که گزینه B هست. Women are usually good language learners. زنان معمولاً زبان آموزان خوبی هستند. The women وقتی میگید یعنی که یه گروه خاصی از زنان که دارید نشون میدید یا مشخص شده در جمله قبلیتون. woman که یکی هست نمیتونیم بگیم language learners میشن. پس گزینه B بوده پاسخمون. بریم سوال 8. We have decided to visit Peru next summer. گزینه A گفتیم اشتباه هست. گزینه C هم که کلا از نظر ساختاری اشتباه هست. و اینکه گزینه B چرا صحیح هست و A صحیح نیست گفتیم در قسمت گرامر. وقتی که next day داشته باشیم، next week داشته باشیم، next حالا هر سیزنی داشته باشیم، دیگه قبل از اون ما the نمیاریم. البته با last هم همینطور. تصمیم گرفتیم که تابستون آینده از پرو دیدن کنیم یا بریم به پرو. Number 9. We won't come to the party. We won't can be able to. We won't be able to come to the party. Be able باید to داشته باشه که بعدش بتونید come رو بیارید. can که اصلا اینجا اشتباه هست چون اینجا اصلا can ساختارش نیست. گفتیم که وقتی میخوایم can رو در حالتهایی مثل passive و حالتهایی مثل آینده، در حالتهایی مثل present perfect و غیره بیاریم، به جز can زمان حال و can گذشته که اون هم اگر could نباشه، حالت دیگه ای از توانایی در قسمت خاصی باشه، باید از able استفاده کنیم، یعنی be able استفاده کنیم. و we won't be able بعدش باید یه to داشته باشیم که بتونیم به come ربطش بدیم. to come to the party. ما قادر نخواهیم بود که به مهمانی بیاییم یا نمیتونیم به مهمانی بیاییم. در آینده هم هست. Number 10. When he was 5, he could already swim. اون وقتی که 5 سالش بود میتونست شنا کنه. یعنی زودتر از اون چیزی که بقیه انتظارش رو داشتن. already به این معنا هست. Sooner than expected. can که مشخص گذشته نمیتونه باشه. could میتونه که پاسخ ما بوده و was able هم میتونه برای گذشته باشه اما جای was able اینجا نیست به خاطر اینکه was able to swim هست و برای موقعیت خاصی نبود.
نمیخوایم بگیم تونست شنا کنه. در درس هم توضیح دادیم. نمیخوایم بگیم تونست شنا کنه یا منیج بکنه اون شنا رو از جای رد بشه. توی لحظه خاص specific situation نبوده. اون زمانی بوده که 5 سالش بوده و میتونست. توانایی جنرالش رو میخوایم برسونیم. پس گزینه B پاسخ ما هست. Number 11. My mother has never been able to cook well. مادر من هیچ وقت قادر به آشپزی خوب نبوده یا قادر نبوده خوب آشپزی بکنه. My mother has never been able و بعدش هم to لازم داریم. be able to نمیشه چون ساختار present perfect هست. has been باید داشته باشیم. never هم که قید منفی تکرار هست و has never been able. Number 12. Entrance is free. ورودی آزاده، رایگان هست به این معنا. Entrance is free. ورود رایگان هست. You pay anything. گفتیم وقتی میخوایم بگیم لازم نیست چیزی رو پرداخت کنی، لازم نیست کاری رو انجام بدی، از ساختار not have to استفاده میکنیم. You don't have to pay anything. نیاز نیست چیزی پرداخت بکنید. You must not یعنی نباید پرداخت بکنید. اگر این کار رو بکنید جرمه که نمیخوایم این کار رو بکنیم. You shouldn't بهتره. خیر ما میگیم you don't have to pay anything. نیازی نیست پولی پرداخت بکنید چون entrance is free. Number 13. I'll have to work harder if I want to pass. اگر میخوام پس بشم، اگر میخوام قبول بشم، باید بیشتر کار کنم، سخت‌تر کار کنم. در آینده هست. If I want to pass اگر برش گردونیم باید یک کاما بذاریم و میگیم I'll have to work harder. باید بیشتر و سخت‌تر کار کنم. I will must نداریم چون will با must نمیتونه بیاد. I will should هم نداریم. اینها همشون مودال هستن با هم نمیتونن بیان. پس I will have to work harder. Number 14. I don't think I should have a dessert. I've already eaten too much. من همین الانشم خیلی غذا خوردم. Eaten too much. I've eaten present perfect. I've already در قسمت بالا گفتیم already یعنی چیزی که اخیراً انجام شده، همین الان انجام شده. من همین الانشم خیلی غذا خوردم. I don't think I should have a dessert. فکر میکنم بهتره که dessert نخورم، دسر نخورم. به این شکل اگر ترجمه کنید فارسی بهتره. اگر بخواید به این شکل تصور کنید و بگید که فکر نمی کنم من باید دسر بخورم، شاید براتون ملموس نباشه. بهتره که به این شکل بگید فکر می کنم که نباید دسر بخورم. منفی رو در قسمت دوم بیارید. پس شد پاسخ ما هست نباید یا بهتر هستش که دسر نخورم. Number 15. You must not turn on your phone until the plane has landed. تا زمانی که هواپیما فرود بیاد یا بشینه شما نباید تلفنتون رو روشن کنید. shouldn't نمیگیم به خاطر اینکه بهتره نداریم اونجا. روی قانونه داره میگه نباید روشنش بکنید. و you don't have to هم یعنی ضروری نیست. در صورتی که این هم اشتباهه. قانون این هست که you must not turn on. شما نباید روشنش بکنید. 15 سوال گرامر رو با هم انجام دادیم. میریم قسمت وکب. وبسایت مجموعه زبان ایرانی. A. Complete with a preposition. با یه حرف اضافه جمله ها رو کامل بکنید. Number 1. We arrived in Vancouver at 5:30. ما ساعت 5:30 به ونکوور رسیدیم. نکته اینجا این هست. ونکوور اسم سیتی هست. شهر با وی بزرگ هم نوشته شده. کپیتال به خاطر شهر بودنش. Arrive به شهر. In. Arrive in Vancouver. Number 2. I apologized for being late. به خاطر دیر کردنم عذرخواهی کردم. I apologized for. You apologize for. برای چیزی عذرخواهی میکنید. You apologize for. بعد از for هم که حرف اضافه هست اگر ساختار فعلی خواستیم بیاریم باید ing داشته باشه. gerund بشه. For being late نمیگیم for to be late. اگر خواستید به کسی عذرخواهی بکنید یعنی از کسی بهتره بگیم عذرخواهی بکنید میگید I apologized to. I apologize to my father for example. از پدرم عذرخواهی کردم. و number 3. I'm not very interested
in horror movies. interested رو خیلی کار کردیم. حرف اضافه interested برای این موضوع این هست. I'm interested in, I'm not interested in. بعدش هم اون اسمی رو که میخواید بیارید، اون کاری رو که میخواید بیارید. خب من خیلی به فیلم های وحشتناک و ترسناک علاقمند نیستم. I'm not very interested in. Number 4, my son is good at speaking languages. To be good at something. در کاری خوب بودن، مهارت داشتن. To be good، فعل to be، اینجا حالا is هست به خاطر my son. To be good at speaking. بعد از at اگر خواستید حالت فعلی بیارید speaking ing داره. at dancing, at cycling به این شکل. و اگر حالت اسمی باشه نیازی نیست که ing داشته باشه. I'm very good at math. من تو ریاضی خیلی خوب هستم. مهارت دارم. پسر من در صحبت کردن به زبان‌های مختلف خیلی خوب هست. کارش خوبه. 5. This song reminds me of my vacation. این آهنگ یا ترانه reminds me of منو به یاد تعطیلاتم میندازه. هر چیزی که شما رو به یاد چیزی دیگه میندازه it reminds you of. remind و ساختار of حرف اضافهش. It reminds me of my childhood. این منو به یاد کودکی میندازه. خب میریم قسمت بعد part B. Complete the compound nouns. اسامی مرکب رو میخوایم کامل بکنیم. Number 1, slow down. سرعتتو کم کن. The speed limit on this road is 55 miles per hour, not 60 miles per hour. سرعتتو کم کن. آرومتر برو. The speed limit محدودیت سرعت. The speed limit رو در وکب انتهای کتاب خوندیم. در این جاده on this road یادتون باشه not in this road is 55 mph مخفف miles per hour هست. یعنی مایل بر یا در ساعت. Not 65 miles per hour. Number 2, I won't start the car until you have all put on your seat belt. من ماشین رو روشن نمی کنم یا نخواهم کرد. I won't start the car تا اینکه until اینجا به این معنی است تا اینکه همتون کمربنداتون رو ببندید. Put on your seat belt. کمربندتون رو ببندید. Number 3, it's not a good town for bike riders. این شهر برای دوچرخه سوارا خوب نیست. شهر خوبی نیست. A good town for bike riders. There are very few bicycle lanes. Bicycle lanes خیلی کمی تو این شهر وجود داره. یعنی مسیر عبور دوچرخه خیلی کمی رو تو این شهر گذاشتن. Lane L-A-N-E و جمعش هم که یه اس میگیره. Number 4, try to avoid using the subway during rush hour between 8 and 9:30 in the morning. سعی کنید که در طول ساعت شلوغی بین ساعت 8 و 9:30 صبح از استفاده از مترو اجتناب کنید. Try to avoid. سعی کنید اجتناب کنید. بعد از avoid هم ing. اگر خواستید فعلی رو بگید avoid using حالت جران میارید. Avoid eating, avoid drinking alcohol for example. The subway رو هم که میرید during rush hour R-U-S-H ساعت شلوغی هست. ساعت پیک ترافیک هست. Number 5, there is a taxi stand right next to the train station. درست کنار ایستگاه قطار یه تاکسی استندی وجود داره. یه ایستگاه تاکسی S-T-A-N-D. بریم قسمت C. Complete with the right word. با کلمه مناسب پر بکنید. We were late because we got stuck in a terrible traffic jam. ما دیر کردیم، تأخیر داشتیم به خاطر اینکه توی یه ترافیک یا راهبندون خیلی وحشتناک یا بد گیر کردیم. We got stuck به این شکل میگیم. We get stuck در گذشته we got stuck S-T-U-C-K گیر کردن در ترافیک. Number 2, I'm moving into a new apartment next week. هفته آینده دارم به یک آپارتمان جدید نقل مکان میکنم. جابجا میشم برم اونجا. Moving into a new apartment next week. I've rented a van so that I can take all my things there. من یه ون رنت کردم.
اجاره کردم یا اجاره کردم برای مدت کوتاهی. ون هم که میدید اتومبیل های خاص هست برای بار کشیدن و غیره. به این ترتیب همه وسایلم رو میتونم به مکان جدیدم ببرم. Take all my things there. Number 3, the next train to New Haven is now waiting at platform 5. The next train، قطار بعدی به نیو هیون که ایستگاه بعدی هست، is now waiting، الان در حالت انتظار هست، at platform 5 و در سکوی شماره 5 در حالت انتظار هست. یادتون باشه وقتی گیت رو میگید پلتفرم رو هم میگید. در مورد حرف تعریف the بگم خدمتون، دیگه نمیگید at the platform 5 چون این اسم رو آوردید، پلتفرم رو آوردید و شماره آوردید، دیگه at the نداریم. at platform 5 at gate 2 we are in room 5 نمیگیم we are in the room 5 چون دیگه مشخص شده. خب پس شد platform. Number 4, we're going to set off early because we want to get to the hotel before it gets dark. We're going to قصد رو گفتیم. قصد داریم که set off early بکنیم، زود عازم بشیم. set off S-E-T به خاطر اینکه میخوایم قبل از اینکه تاریک بشه به هتل برسیم. We want to get to the hotel، هتلی که میدونیم. before it gets dark، قبل از اینکه تاریک بشه، شب بشه. Number 5, how long does it take to get from here to the airport? از اینجا تا فرودگاه چقدر طول میکشه؟ زمان. How long does it take to get from here to the airport? چقدر زمان میبره؟ بریم قسمت D. Circle the right adjective. خب صفت مناسب رو انتخاب بکنید. The game ended 0-0. It was really boring. بازی 0-0 تمام شد. میگیم 0-0. N-I-L-L. It was really boring. بازی خیلی کسل کننده بود. Really boring. چرا نگفتیم bored؟ به خاطر اینکه bored گفتیم اون حالتی هست که در فرد به وجود میاد، یعنی انسان یا موجود اون رو تجربه میکنه. میتونید ادامه بدید. It was really boring and I was bored. و من هم bored شده بودم. حوصله‌ام سر رفته بود. Number 2, it was the most amazing experience I've ever had. این عجیب ترین تجربه‌ای بود که من تا به حال داشتم. The most amazing. Amazing اون حالت تجربه هست و ما amazed میشیم. Number 3, we are very excited about our vacation. ما به خاطر یا در ارتباط با تعطیلاتمون خیلی هیجان زده هستیم. این احساس ماست. بنابراین انسان یا موجود جاندار احساسی رو درک میکنه، excited میشه، bored میشه، amazed میشه و اون چیزی که باعث این احساس میشه exciting هست، disappointing هست، amazing هست. پس گزینه excited. I'm a little disappointed with my exam results. من به خاطر نتایج امتحانم کمی disappointed هستم، مایوس و ناامید هستم. So the results were disappointing. اگر در مورد results خواستی صحبت بکنید disappointing. پاسخ ما disappointed. Number 5, this show is too depressing. Turn it off. این برنامه خیلی depressingه. افسرده میکنه آدم رو، ناراحت کننده است. خاموشش کن. In part E, complete the missing words. I'm not in right now. Please leave a message. To be in یعنی سر کار بودن، جایی که قرار بوده شما باشید. I'm not in right now. در حال حاضر سر کار نیستم یا اونجا نیستم. Please leave a message. پیام گذاشتن leave a message. پیام گرفتن take a message. خب leave رو هم L-E-A-V-E. Number 2, the lines busy. Please hold. خط اشغاله. لطفاً پشت خط بمونید یا صبر کنید. Busy. B-U-S-Y. خط تلفن هست. The line's busy. Number 3, I was in the middle of talking to him and he just hung up. من وسط مکالمه با اون بودم یا داشتم باهاش صحبت میکردم با اون آقا. In the middle of talking to him, to her. And he just hung up. H-U-N-G
up. در درس گفتیم hung up یعنی قطع کردن تلفن و اون یه دفعه تلفن رو قطع کرد. Number 4. I love the screensaver on your phone. من عاشق screensaver روی گوشیت هستم. Is it a photo of your kids? این عکس بچه هاته. Is it a photo of your kids? بچه هات. screensaver هم میدونید که اون برنامه هست که برای خراب نشدن مانیتور استفاده میشه یا اسکرین استفاده میشه. Number 5. I hate it when people have really loud ringtones on their cell phones. واقعا بدم میاد یا متنفرم از این که مردم صدای زنگشون روی سلفون هاشون یا موبایلاشون اینقدر بلنده. I hate it when people have really loud ringtones. زنگ موبایل رو که میدونید روی سلفونشون که on their cell phones هست، نمیگیم in their cell phones. خب میریم قسمت بعد pronunciation. Circle the word with a different sound. کلمه‌ای که صداش متفاوته رو باید مشخص بکنیم. صدای ا داریم مثل cat، language، manners، traffic. خب want گزینه ما هست صدای آ. شوا داریم the moon، the sun، the beginning، the end. the moon، the sun، the beginning، the end. صدای دی داریم اینجا. چرا؟ به خاطر حرف با صدای بعدش. the end، پایان. در پایان فیلم ها میبینید the end. Number 3. صدای چه مثل chess، watch، cheap، each، machine، machine. صدای چه در بقیه کلمات و در machine ما صدای ش داریم. ch اینجا ش خونده میشه. یه جایی هم ممکنه که خونده بشه مثل architect که معماری هست، معمار هست. ch اونجا که خونده میشه. ش like shower، should، crash، permission، gossip. sh رو اینجا دیدیم صدای ش داره. crash که تصادف هست یا برخورد هست صدای ش داره. double s اینجا صدای ش گرفته به خاطر آی که بعدش اومده، اما اینجا gossip صدای s داریم ما با اینکه آی اومده بعدش، یا double s هم که هست. s gossip. صدای ج like jazz، change، message، apologize. change، message و apologize صدای ج دارن و argue گ صدای گ argue. Part B. Underline the stressed syllable. syllableی که استرس میگیره رو ببینیم کدوم هست. freeway، freeway که آزاد راه هست، قسمت free با این علامت بالا پایین مشخصش میکنیم. freeway. Number 2. disappointed، disappointed مشخصه مثل یک اکولایزر این حرکت میره بالا پایین میکنه. disappointed بالا پایین میشه، قسمت point مایوس شده. pedestrian، pedestrian قسمت des، pedestrian عابر پیاده. vibrate، vibrate، vibrate امریکنش هست، قسمت وای، و اگر بریتیش خواستید بگید باید بگید vibrate، قسمت دوم میگیره. پس vibe قسمت اول امریکنش هست. Number 5. embarrassing، embarrassing خجالت آور هست، صدای بر بلندتر شنیده میشه، استرس روی بر. embarrassing. embarrassش هم همینطور embarrassed. خب به این ترتیب قسمت اول تموم میشه. میریم صفحه بعد page 43. Can you understand this text? حتما میدونید که چه کاری باید انجام بدیم با این تکست. این تکست رو باید بخونید ببینید چقدر از این تکست رو متوجه میشید. سعی کنید یک بار قبل از اینکه با هم بخونیم شما زحمت خوندنش رو بکشید و بعضی از کلمات رو از بافت جمله ها درک بکنید. اگر نتونستید، اگر خواستید به دیکشنری مراجعه بکنید و سوالات پایین رو هم پاسخ بدید. بعد بیاید ویدیو رو پلی بکنید و با هم این رو انجام بدیم. Read the article once. What kind of concert was it? What happened? خواهیم بدونیم که چه نوع کنسرتی بوده و چه اتفاقی افتاده. Turn it off. Something historic happened at the New York Philharmonic
on the evening of January 10th, 2012, about an hour into Mahler's Ninth Symphony. Something historic. استرس روی تی هست. یه چیز تاریخی اتفاق افتاد. Happened at the New York Philharmonic. New York Philharmonic سالن ارکستر نیویورک هست. کی بوده؟ On the evening of January 10th. When was it? On the evening of January 10th. عصر 10 ژانویه سال 2012 بوده. پس روز مشخص حرف اضافه آن رو داریم. On the evening of مشخصه. January با جی بزرگ. 10th و 2012 و یا 2012 هم میتونید بگید. About an hour into Mahler's Ninth Symphony. تقریباً یه ساعت مونده به سمفونی نهم مالر. مالر هم که گوستاو مالر هست، موسیقیدان اتریشیه که چندین سال پیش درگذشته. During the beautiful fourth movement, an audience member's cell phone loudly rang. در طول بخش زیبای چهارم موبایل یکی از حضار یا تماشاچیان با صدای بلند شروع به زنگ زدن کرد. Loudly rang. rang گذشته. And rang دوباره میخواد شدت رو بیشتر نشون بده و باز هم زنگ زد. And rang again و باز هم زنگ زد. It was a kind of marimba riff we've all heard on the street from a stranger's phone. این نوع زنگش از اون مریمبا ریفی بود که هممون توی خیابون از گوشی مردم میشنویم. stranger's phone یعنی از هر کسی. From my seat in row L, I could see the horrified discomfort of the other audience members from their body language. از صندلی خودم my seat in row L یعنی ردیف L که ردیف خیلی عقب‌تر هم بود میتونستم ناراحتی شدید اعضا یا حضار رو از حالت بادی لنگویجشون یا زبان بدنشون ببینم، یعنی حرکت دست و حرکت رفتارشون رو ببینم چقدر عصبانی بودن. We all wondered whether the conductor Alan Gilbert would react and how. هممون در شگفت بودیم یا شگفت زده بودیم یا نمیدونستیم که آیا کنداکتور یعنی رهبر ارکستر کنداکتور هست که اسمش آلن گیلبرت بود واکنشی نشون میده یا نه و اینکه اگر نشون بده چطور. Suddenly there was silence. ناگهان سکوتی حکم فرما شد. There was silence. The orchestra had stopped playing. ارکستر یا اون گروه موسیقی دست از نواختن برداشت و متوقف شد. Mr. Gilbert had halted the performance. آقای گیلبرت اجرا رو متوقف کرد. halt یعنی متوقف شدن. halted متوقف کرد. تابلوهای ایست و بازرسی هم روشون halt نوشته یعنی که توقف یا همون stop. He turned to the man who was seated in the front row and said, Are you going to turn it off? Will you do that? اون رو به اون مرد کرد. Turned to the man. The man میدونیم که کسی که سلفونش زنگ زد. Who was seated که نشسته بود یعنی جاشو اون قسمت بود. In the front row در ردیف جلو نشسته بود و بهش گفت میخواید اون رو خاموش کنید؟ این کار رو انجام میدید؟ Will you do that? خاموشش میکنید؟ There was some discussion between the conductor and the cell phone owner, but we couldn't hear it. بین کنداکتور و سل فون اونر که مالک موبایل بود بحث‌هایی وجود داشت اما نمیتونستیم بشنویم. We couldn't hear it. نمیتونستیم اون رو بشنویم. The discussion رو. In the Avery Fisher Hall, many members of the audience stood and demanded that the man leave the hall. در سالن Avery Fisher Hall که سالن مخصوص همین ارکسترا هست، نیویورک فیلارمونیک هست، الان هم اسمش عوض شده و جابجاش کردن دیوید گفن شده. الان بسیاری از اعضای حضار که در اونجا بودن stood بلند شدن and demanded و درخواست کردن که اون آقا سالن رو ترک بکنه. The man leave the hall.
They were so furious that I could have imagined them dragging him from his seat onto the stage, tying him to a stake and setting him alight. اونها اینقدر عصبانی بودن، furious یعنی آتشی، عصبانی، خیلی زیاد. اونقدر عصبانی بودن که میتونستم تصور کنم I could have imagined them، تصور کنم که اونها dragging him، اون رو بکشن، یعنی آدم رو که روی زمین میکشن به این شکل. From his seat، از صندلیش، از سر جاش، onto the stage، به سمت بالای صحنه ببرنش، و tying him to a stake، و اون رو به یک تیرک چوبی، stake اینجا به این معنا هست، یک تیرک چوبی یا یک ستونی ببندنش، و setting him alight، و اون رو زنده به آتش بکشن. When the power off button on the man's phone had finally been located and put to use, Mr. Gilbert turned to the audience. وقتی که در نهایت دکمه power off تلفن اون مرد پیدا شد و استفاده شد از اون و خاموش شد تلفن، آقای گیلبرت به سمت حضار برگشت. Usually when there is a disturbance like this, it is best to ignore it, he said. But this time I could not allow it. اون گفت که معمولا وقتی که مزاحمتی یا اختلالی به این شکل وجود داره یا پیش میاد، بهتره که ایگنورش بکنیم، چشم پوشی بکنیم یا توجهی نکنیم. ایگنور فعلش هست اینجا، ignorance هم اسمش هست. اما این بار نمیتونستم به این مزاحمت اجازه بدم که ادامه پیدا بکنه. The audience applauded as if Mahler himself, the orchestra's conductor from 1909 to 1911, had suddenly been resurrected on stage. حضار تشویق کردن، applaud، تشویق کردن، گذشتهش applauded هست. گویی که یا انگاری که مالر خودش، Mahler himself رو خوندیم در بحث reflexive pronoun، انگاری که خود مالر، یعنی همون گوستاو مالر که اون سمفونی رو نوشته و ارکسترا's کنداکتور بوده، یعنی رهبر همین ارکسترا بوده از سال 1909 تا 1911، یعنی چیزی در حدود 100 سال پیش، had suddenly been resurrected یعنی احیا شدن، زنده شدن، از مرگ برگشتن. اسمش هم resurrection هست. بر روی صحنه به پا خواست و احیا شد، انگاری که زنده شده بود دوباره، مثل روز رستاخیز است که resurrection انجام میشه. Mr. Gilbert neither smiled nor acknowledged the cheers. آقای گیلبرت نه لبخندی زد و نه تشکری کرد برای این cheers ها، یعنی این تشویق ها. cheers تشویق ها هست و ساختار neither smiled nor acknowledged. acknowledge اینجا معنی تشکر کردن هست، قدردانی کردن هست. نه لبخند زد و نه تشکر کرد. She neither called me nor sent me a message. نه به هم زنگ زد نه به هم پیام فرستاد. پس neither nor. Instead he turned to the orchestra, instructing the players to resume several bars back from the point at which he had stopped the performance. در عوض instead استرس روی قسمت تد بذارید. دوستان میگن instead که اشتباه هست. Instead he turned to the orchestra. اون روشو به سمت گروه ارکستر برگردون، با اونها رو کرد و instructing یعنی هدایت کردن، دستور دادن. The players to resume که به نوازندگان دستور داد و هدایتشون کرد که resume کنن، یعنی برگردن از اون نقطه اولشون. Several bars back from the point یعنی چندین خط حامل، اون خطای موسیقی، چندین خط حامل به عقب از نقطه ای که اون اجرا رو متوقف کرده بود. The point at which نقطه ای که در آن he had stopped the performance. گذشته بعید هست past perfect که متوقف کرده بود. Just before he raised his baton and turned again to the audience and said, this time with a smile, we'll start again. A few seconds later, the fourth movement resumed. کمی قبل از این کار که شروع بکنه he raised his baton. بتانش رو برد بالا. بتان همون چوبی هست که یا اون میله هست که رهبر ارکستر، چوب میزانه هم میگن، چوب میزانه رهبر ارکستر هست. بتان تلفظ یا بتان، بتان or بتان. And turned again to the audience و دوباره به سمت آدینس یا حضار برگشت و گفت
این بار البته با یک سمایل، با یک لبخند. We'll start again. دوباره شروع خواهیم کرد. چند ثانیه بعد قسمت چهارم resumed. از سر گرفته شد. شروع کرد دوباره اون قسمت رو. Mr. Gilbert's brave decision that night brought new music to the Philharmonic. اون شب تصمیم شجاعانه آقای گیلبرت موسیقی جدیدی رو به سالن ارکستر سمفونی آورد. خب در قسمت کنار هم که adapted from the New York Times بوده. از نیویورک تایمز گرفته شده. بریم قسمت بالا. A سوال اول رو پاسخ میدیم. What kind of concert was it? چه نوع کنسرتی بوده؟ It was a classic concert. یک کنسرت کلاسیک بوده. و what happened? Someone's cell phone rang loudly. موبایل یکی با صدای بلند شروع به زنگ زدن کرد. بریم قسمت بعد part B. Read the text again and answer the questions. In what part of the symphony did the phone ring? It rang during the fourth movement. What kind of ringtone was it? چه نوع زنگی بوده؟ It was a marimba riff. Number 2, did the owner turn it off immediately? آیا بلافاصله مالکشون رو خاموش کرد؟ No, he didn't. Number 3, how did the audience react? A, to the phone ringing, and B, to what the conductor did. audience یا حضار چطوری واکنش نشون دادن؟ react، واکنش نشون دادن. action، reaction، عمل و عکس العمل. How did the audience react to the phone ringing? چطور واکنش نشون دادن؟ The audience members were horrified. A lot of people stood up. They wanted the man with the phone to leave the hall. How did they react to what the conductor did? They applauded him. تشویقش کردند. They applauded him. Number 4, did the audience really drag the man onto the stage? آیا واقعاً audience یا حضار اون مرد رو به روی صحنه کشیدن؟ No, they didn't. Number 5, did Mr. Gilbert restart the music from the same place where he had stopped? No, he didn't. He started several bars back from the point at which he had stopped the performance. چند خط حامل عقب‌تر از جایی که متوقف کرده بود شروع کرد. Does the journalist think Mr. Gilbert made the right decision? آیا خبرنگار فکر میکنه که آقای گیلبرت تصمیم درستی گرفته بود؟ Yes. خب part C, choose 5 new words or phrases from the text, check their meaning and pronunciation and try to learn them. باید 5 کلمه جدید یا 5 عبارت جدید رو از متن انتخاب بکنید، معناشون رو و تلفظشون رو چک بکنید و اونها رو یاد بگیرید. که برای اینکه کارتون راحت تر بشه کلمات زیر رو که خدمتتون میگم اینها رو پیگیری کنید، حتما برید دنبالش، تلفظش رو چک کنید و از هر کدوم یک مثال به انگلیسی داشته باشید. نه صرفا به اینکه فقط بگید conductor و بگید conductor، میگید I'm a conductor, he is a conductor. conductor رو تعریف کنید یا اسمی هم براش بیارید. conductor، halt، drag، stake، demand، alight، applaud و resurrect. خب این چند کلمه رو که تقریبا 8 کلمه میشه لطفا زحمت بکشید براش کار بکنید و ببینید که معناشون چی هست، definitionش رو پیدا کنید و pronunciationشون رو هم مشخص کنید، برای خودتون تکرار بفرمایید. میریم قسمت بعد. Can you understand these people? 250 on the street. Watch or listen to 5 people and answer the questions. به فایل صوتی 250 گوش بکنید به عنوان یک listening. بعد ببینید که آیا میتونید به سوالات پایین پاسخ بدید. بعد از اون اگر دیدید که باز هم براتون دشوار هست به فایل ویدیویی نگاه کنید و بعد از دیدن فایل ویدیویی یه بار دیگه هم ترای بکنید ببینید که چطور میتونید این تمرین ها رو انجام بدید. بعد از اون بیایید این ویدیو رو پلی بکنید و ادامه بدید که با هم انجام بدیم. Christopher, Maria, Harry, Skylar و Christina. Question 1. Christopher likes using the subway because it runs all day and night. Christopher استفاده از مترو رو دوست داره به خاطر اینکه مترو در طول شبانه روز کار میکنه. It runs all day and night. Number 2. Maria thinks that women are better than men at taking care of young children because they know when children are hungry.
ماریا فکر میکنه که زنان در نگهداری از بچه‌های کوچیک ماهرتر هستن، بهتر هستن، به خاطر اینکه اونها میدونن که بچه‌ها کی گرسنه‌شون میشه. Number 3, Harry says that men in her family try to talk about things that interest them. سعی میکنن در مورد چیزهایی صحبت بکنن که مورد علاقه شون هست یا براشون جالب هست. Number 4, Skylar still paints but just as a free time activity. اسکایلر هنوز نقاشی میکنه اما فقط به عنوان یک فعالیت اوقات فراغت یا زمان بیکاریش رو انجام میده. Number 5, it annoys Christina when people use their phones when they are having dinner. وقتی که مردم از تلفنشون موقع شام استفاده میکنن این کریستینا رو ناراحت میکنه. It annoys her. خب تمرین ها به پایان رسید. میرسیم به قسمت آخر که جمع‌بندی کلی درس 3 و 4 هست. آیا میتونید به انگلیسی بگید Do the task with a partner. Check the box if you can do them. Number 1. Can you compare different methods of public transportation in your town or country? میتونید دو روش حمل و نقل عمومی رو در شهرتون یا در کشورتون با هم مقایسه بکنید. Which one is cheaper? Which one is safer? Which one is more expensive? Which one is better in your opinion? و اسمشون رو بگید. تاکسی، بس، مترو or subway و یا هر سیستم دیگه که در شهر هست. Number 2, can you agree or disagree with this statement and say why all towns and cities should have a lot more bicycle lanes? میتونید با این گفته موافقت کنید یا مخالفت کنید که بهتره که همه شهرها خط مخصوص دوچرخه بیشتری داشته باشن. Is it possible in your city or in your country? در مورد صحبت بکنید. Number 3, can you talk about typical stereotypes about men and women and say if you think they are true? میتونید در مورد این کلیشه های معمول که در مورد زنان و مردان هست صحبت بکنید و بگید آیا درست هست یا نه. For example, women learn languages better than men. آیا اینها صحیح هست؟ در موردشون صحبت کنید. agree و disagreeتون رو صحبت کنید. Number 4, describe. Can you describe something you would like to be able to do but have never been able to? آیا میتونید چیزی رو که دوست دارید قادر به انجامش باشید رو توصیف بکنید اما هیچ وقت نتونستید این کار رو انجام بدید؟ مثال بزنید learning a foreign language به عنوان مثال or swimming or یک ورزشی رو به عنوان مثال. I would like to be able to swim but I have never been able to learn how to swim و موضوع رو بازترش بکنید. Number 5, can you talk about things that are or aren't good manners in your country if you are staying with someone as a guest and what you think is the right thing to do? در مورد good manners و bad manners در کشورتون به صحبت بکنید و به عنوان مثال شما در یه جای دیگه دارید زندگی میکنید، جای جدیدی هست. آیا آداب معاشرت و غیره رو میبینید اونجا که متفاوت هست؟ در موردشون صحبت بکنید. خب امیدوارم که درس 3 و 4 رو خوب خونده باشید و در این قسمت ریویو هم نتیجه خوبی گرفته باشید. تا شروع درس بعدی که یونیت 5 هست همه شما عزیزان رو به خداوند منان میسپارم. Good luck.